اول سخن شکر نفس، دوم امانم از اساس. والله که آزردم از جور هر نوع کس به کس. توتی شکر شکنم زندانی کنج قفس. شاخ گلی پژمرده‌ام از زهر تیغ خار و خس. جمعی به نیشم میزنند همچون به شیرینی مگس. بربند بار ای هم سفر میخواندم بانگ جرس. شکر چشم و گوش، شکر زبان، شکر راحت روان، شکر تندرستی و درستی، شکر همت پاتک سستی. شکر کاشته و داشته حسرتی نیست که نکردی من باشته. شکر رفع بلا از بانی و شما. گوش شیطان کر چشم شیطان کور، آمدیم سر قصه. چی؟ جانا و بلا دور، جانا و بلا دور، جانا و بلا دور. سور است نه ناسور، جور است نه ناجور. تو مار غریبان بگسسته به ساتور. از سینه بنالیم با زخمه تنبور. این قصه بسازیم جانا و بلا دور. جانا و بلا دور، جانا و بلا دور، جانا و بلا دور، جانا و بلا دور. اول این قصه خوبان کردن، در میان قصه گویان آخرین. هر که دارد بهترش بر چشم ماست. در زبان اهل تهمت کافرین. شب رسید و گذشت نوبت روز، دیده این آخران یکی آخر. پرده روز و شب بساط کنم با چراغی گرفته گور از خور. شکر همت هزار نوچه دوران بزند خرج و دخل این بساط. شرمنده نانخور نباشی دستی در آن شرم نانخور نکشی. استاد آمد تکیه‌ای بر همت بانی کنی، دستاوری از آستین اعجاز ربانی کنی. آجیل چرمی آوری زان طرح جسمانی کنی. از پوست حیوان خوشا چون نقش انسانی کنی. نیها ستون سازی و زه بندیش پنهانی کنی. این نقش های بولعجب چون صورت مانی کنی. صورت همه از نیکویی چون یوسف ثانی کنی. صورت نگاری و غرض معنای روحانی کنی. پوشیده مباد که این خیمه حکمای قدیم کردند کنایه از خیمه فلک، و اهل دل دانند که مقصود از این بساط حکمت است. نگذرانی دو روزه هستی در خیالات و غفلت و مستی. گوید حسودت ننگرم در ملک ما خانی کنی. نقش آوری از انس و جان خواهی سلیمانی کنی. تو خود چون نقش پرده‌ای چون پرده گردانی کنی. مشنو چون این زخم زبان شاید پشیمانی کنی. دستی در آر از آستین تا آنچه میدانی کنی. های بنازم پنجه سازنده و نوازنده، دل بیجان از او شود زنده در چنین مجلس برازنده. بنازم پنجه صورت ساز و صورت باز، اهل دل نگه دارد راز. استاد صورت خان بیا تا پرده گردانی کنی. بر کرسی عزت نشین یک دم که سلطانی کنی. گنج قناعت باز کن تا گوهر افشانی کنی. استاد پنجه نازمت شادی نداری یک عدس. تو ما را آتش دیده ای در سینه داری این قبس. تو سنگ تیپا خورده ای رفتی میزره سوی عرس. میر اساس میپایدت همچون سنان ابن انس. دیگر زبان در میکشم این گوی و میدان و فرس. به به بیاد و صورت اول خوش آمدید. این قصه شماست که عاشق خوش آمدید. ببین چه کرده استاد صورت ساز. هر یک ز دیگری بهتر، 4 خواهرند و برادر هر یکی به سرها سر. نفرین به جدایی که جدا افتادند،
رندان به جدایی ما شادند. جانانه به باغ است همچون گل دسته، بر قل بلادو دل بسته و رسته، در وای و تشنگان بر قله نشسته، هر چار ز هم دور دل در همه بسته، دیوان به گریزن با پشت شکسته. دستم به دامنت مبر استاد که جدایی از دلبران مباد. گریزانی چرا از ما گریزان، دل ما از پیت چون برگریزان. چرا رفتی که بازایی دلانگیز، روی خندان آیی اشک ریزان. جانانه که باشی غمگین ز چه باشی، این آه چه باشد کش آخته باشی. نامم شده جانا دردم شده مانا، دنیا شده تیره سرما شده چیره، افتاده ز هم دور پیران و نبیره، لرزد دلم هر دم از بانگ تبیره، بحثی شده خندان مرگ است به خیره. وای از چنین روز و مباد که شوی دشمن شاد. از چه می نالد جانا جز دوری بلادور، و دو برادرش در وای و تشنگان. دور است بلا دور افتاده دلم شور، نه خنده و نه سور سوتن همه و کور. چه آمده بر ما سرما شده پرزور، نالم دو برادر دورن و یا گور. یکی باد سواری بر باد روی بور، یکی توسن آتش در زیر و رخش سور. هی هی نگاهش بر در نیستش خبر، باغ سراسر بیبر، نه آبی در جوی نه قلقلی در کوی. ماهی زنده آب است نه وقتی که یخ زده. کی بود دو برادرش از قله آمدند با دما و دم، یکی سوار سمند سور یکی نشسته بر توسن بور. جانانه دلش بدین گرم است ور چنین پرآزرم است. غمگین است جانانه زیر برف است همه کاشانه، نه پیکی نه پیامی نه کبوتری بر بامی. چه کسی داند در چه کارند دو پهلوان دو برادر. بیار استاد صورت دروای و تشنگان، اینند دو برادر کاری، بیزار از خاری و زاری، دشمن دیو دغل از اول روز ازل. پشت همند و تا بخواهید با همند، بسیارند و در شماره کمند. نام هر یکی خواهی گویم از دل آگاهی، یکی باد سواری بر باد روی بور، یکی توسن آتش در زیر و رخش سور. این آتش بار آن باد سوار، دو سرکش بر رخش کارزار. خطشان بود هر طرف خانا، آفرین کرد مردم دانا. دشت ها قله نشین دیوان را همواره در کمین، چنینند این دو برادر به کار گیتی بسته کمر. هر یکی میاندار و کمر بسته، نه خواب میشناسد نه میشود خسته. وای نیاید هیچ تنابنده را فرو افتادن، چه رسیده بر این دو تک سوار که میبینمشان زار و نزار. چه کنی روزگار لا کردار، چه بیفکندیم چنین از کار. بنده چه بندیم و گم گشته چرا، چه سود از دریغ و آه. خواب سنگین است در سرم و گیج میخورم، سرد و فسرده چون خاکسترم. گم شدیم از آن دو مایه سور، جانا و بلادور. که از دیدارشان کامی، کی روزی از پس شامی، کی به خوش دلی جشنی، کی به یادشان جامی. این کیست لگد میکوبد بر فرق آسمان، این کیست خوشیش در رنج مردمان. کسی خواسته شود کسی با وی از همچو وی بسی. نام دو برادر آمد میخورم چرا نام دیوان نمیبریم. کار جهان وارونه ما عاشق پونه. بیار استاد هر چه داری ته بساط بشمار که آمدن. های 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 آسمان قرنبه دیو ملنگ، دیو خفنگ، دیو درک، دیو ددک،
قول تشنگ قول گشنگ دیو یله دیو دله دیو ارغه دیو ترقه دیو رکیک دیو قناز دیو جوالب های اسمش نبر. آمد خبر دیو هفت سر دیو هفت جان می سوزد تا مغز و استخوان آمد دیو هفت سر هفت خط و جفنگ میزنم به تخته. میزنم به زنگ نشسته در قلعه یخین تا بخشکاند زمین دیو هفت خط و این همه کماندارش، ویرانی جهان کارش، اژدرش خواندند و گه مارش. نه یکی نه دوتا ندانی کدام به کدامند هزار بی نام و نشانند. کیست این اسیر آها، این گرفته از پری دیو جهی. خود میندیش از او باز رهی. نامش بهادر است، ز دیوان دلش پر است. غار جای اوست، گاهی به چادر است، گاهی شکارچیست، تیغیش سربر است. اشتش بسوختیم دایم به قرقر است. در بازوان وی زور دشتر است. به پا چه هیکلی چون پاره آجر است. این شکارچی را پاره پاره کنیم، بفرمایی کارش به یک باره کنیم. نه به جادو مار می شود گریزان به هر غار می شود هر دم جانوری چاره به چمچار می شود خود به تیر شکارچی شکار می شود دلت بر جوانیش نمی سوزد، بمیرم برای مادرش. رخت دامادیش نمی دوزد. چرا زنده مانده ای پسرک عاشقی دلت زده لک در این کولاک زنده ای به کلک مردیم به درک دادمت رخ شش جانور و دیو میشوی در خورد گرز یل نیو میشوی طمع داری ماه برو ته چاه به دیدن مه مار میشوی به رنگ شب تار میشوی جز به عشقش از جادو نمیرهی نرهی آری تا در پایش جان ندهی وه چه سنگ دل است و ستمکار، چه هیبتی اژدروار. ستاره باران به تیر میزند، ماه آسمان میدزدد. شیر گاو آسمان خشکیده از هیبت این، باران نمیرسد به زمین. آسمان میغرنبد و تشت میزنند، در آبادی و در دشت میزنند. در نظر ماه آسمان دلدارش اژدرش خواندند و گه مارش اینا رو همینجا داشته باش تا بهشان برگردی این چهار صورتند برادر و خواهر چون چهار نهال تناور پدری دارند و مادری به پایشان تو نگو عمر لنگری گوید این داد از روزگار لاکردار، تا جوانی ندانی سرانجام کار. گوید این برف کی نشست، گوید کی پرید از شاخ سار. گوید این برای ما شده دیر آمدمان گسستن زنجیر گوید این ماییم و ناله شبگیر، گشته ایم از جهان از جان سیر. قصه نگه دار ای هوا همه را گفتیم و ماند آن یکی که ماه دزدانه میزند از اشک او مکی این لنگه هور و چکه نور، نامش و بری بخوان بلا دور. بیار استادان رشک پری بهترین در گوهری نقاش نداند هنر او، سیمین بر تازه بوتر او. بر سینه همان دو کفتر او، هارد به قلم چو پیکر او. شکر دهان بالا بلند گیسو کمند آهو چشم ابرو کمان نار پستان باریک میان لب و دندان در و مرجان درج مروارید غلطان تخت بند تنش کوه و استوار دل به سینه برقرار ای که حیرانم هی 14 ساله ماه آینش. همیشه میان گیسوان تابدار پرشکنش نسیمی خنک و نرم می‌وزد همیشه چون زمینی نمین بوی خوشش مستی آور است
همیشه خون جوانش از آتش درون گرم است. بزن به تخت چشم نخورد عروس مجلس سو. قصه گم نکنی چه بود نقل مجلس؟ جانا و بلادور، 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 جانا و بلادور. کمان کش چرخ را چشم بران ابروی کمان، پیر فلک در هوای او می شود جوان. دستش را دراز کند به ماه می رسد، شیر چرخ پریده بر گاو آسمان. نشسته بر بلندی کوه می نگرد با اندوه. هوا تیره، برف و بوران چیره، خودش اینجا فکرش هزار جا. چه شدند این برادران؟ میپرسد از درخت سخنگو بر قله تارا لب چشمه آب جهان. درخت از زبان افتاده، برگهای سرنوشت خشکیده، سرهای سخنگو خاموش. سالی روان نشده آب، چشم سالی است یخ زده، ماهی گریخته تا قعر عمق آب. هر که در کومه تپیده، مرغ در لانه کپیده، سگ به سوراخی چپیده. گرسنه سگ لرزه میزند همه کس، دریغ که خنده و جیغی نیست جز کفتار و کرکس و شبکور. میگوید با درخت جان به لبم، تنهای جهان شدم، تا به بیش از اینم نیست. هر شب دیوی به خوابم میدود، نه بیش از این نمیگویم. با شاخ و دم برجسته دراز، به گردن و پاچین زنگوله های رسواساز و آن مار جهنده گستاخ که از دامنش بیرون زده. 7 سر دارد به جای سر، 7 جان دارد به جای جان. از خواب میپرم اگر خوابم، کلاغی بر شاخ میغارد به غاریدن خویش. برادرانت اسیر فیند. نه، تیری افکندم به قله دروام، تیری به کوه تشنگان، تیری افکندم سوی زمین بر در باغ پردیس پیش پای جانان. هیچ پاسخی. پرنده پیک مرده است. خواهرم جانانه جان باغ پردیس است، باغی که دیو و دد را نمیرسد از در و دیوار بگذرند و در وی سیمرغ میرود. چشمه جاودانگی آنجاست و درخت زندگی در اوست. رفتند برادران تاقی بزنند بر جانان، رنگین کمانی بر طاق آسمان. چند زمستان برف باریده، چند بهار رسیده و نرسیده، چندین خزان بر درخت وزیده، سرما تا مغز استخوان را گزیده. چه 4 ستونی است که بر نیامده باشد، چه طاقی است که زده نشده باشد. آه و وای و آه، کاش کار دل باشد. خوشا که دل در جانانه بستند، به جان خودم که ما را فراموش کردند. در این خیال است که بانگ سیره‌ای میپیچد، دلش میگیرد 14 ساله ماه آینش. نشسته تنگ غروب، دل از جهان آشوب، برف پیری بر سر، چشمشان بر در، 2 خسته جان درد دل روی دایره میریزند. این گوید چشمم سفید شد به در، همه شب تا سحر. آن گوید چشمم همه شب بود به راه، تا بزند گوشه ما. این گوید پنبه تا کی رشته کنیم از سر درد، سگ لرزه کنار اجاق سرد. آن گوید سالیان از خود کمان می ساختیم، 2 کمان پشت سخت جان ماییم. این گوید کجایید ای ما را 2 پهلوان در وای تشنگان. آن گوید ما را فراموش کردند شیدان و دمان. پیرزن گوید رفتند تاقی بزنند بر جانان، رنگین کمانی بر طاق آسمان. این همه سال چه 4 ستونی است که بر نیامده باشد، چه طاقی که زده نشده باشد. زن گوید به کجایی کجا شدی جانا، که خطی نیست بی تو هم خانا. مرد گوید بهار کو بهار، خبر نشدیم از هیچ تک سوار. زن گوید
بهار ما رفته، برف کفن میدوخت تمام این هفته. مرد گوید برای ما وقتی نمانده است، سر بگردانی جدایی رسیده است. کجاست دردانه، سرش کنم شانه، بگویمش یا نه. بلادور رخت سفر پوشیده، جامی از اشک و خطر نوشیده. کو آینم، یاد دیو افتادم، وای از آن غار کلاغ. مرا راه دراز افتاده، بر فرودم ز فراز افتاده. رخت سفر بپوش، آه از برادران چاره را بکوش. وک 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 این بود آنچه مرا درخت سخنگو گفت. مردانه بپوش و رخ نهان کن، شمشیر بیار و ترک جان کن. جانانه بیاب و در بیامیز، بگریز ز دیو و در بپرهیز. استاده بلادور آماده بدرود، افسرده جهان است رنگیش نه جز دود. این گوید ای بلا دور از تو، خوشی و سور از تو. ای که جدا مانده ای از دل خواهد، در سینه بسته ای آهت. ای که زلفت سنبل تر به اشک ما بنگر. اشک تو دلم خونین کرد، آه تو کار صد زوبین کرد. تا کی غم دو جوان دلاورم، تا کی غم جانا و دل برم. این گوید دختر برو سوی آنان که کار ما تمام است. روزگار سهم ما را به تمامی پرداخت. این بود سهم ما، این را نوای سیره میگوید، این را سرمای خیره میگوید. برخیز ای بالا بلند، امید بر دیگری مبند. در بند ما مباش که ما رفتنی شدیم، به راهی که ما را نوشتند. ما نه به پای خود نه به دلخواه می رویم، با نگاهی پشت سر با دل پر آه می رویم. بگو رفتن ما را دیدی، به یاد شما جانان، به یاد بهاران. هر دو می نالند از سوز جگر، سوز سرماگویی تیغ تبر. برف حاکم بر همه دیوار و در، نشناسد خانگی نه در به در. بیا دورت بگردم، به هر طورت بگردم. چو برگ از شاخ افتاد، نبینی روی زردم. بیا سر به روانم که در پایت نشینم. مرا خطی نوشتن، ره دیگر گزینم. دلم آشفته توست، شکست دل از اینم. سویت دیگر نیایم که اشکت را نبینم. دختر خون از دیده میبارد، چگونه در جهان پراکنده شدیم در این سرمای کولی کش که روشنیش تاریکی است. این گوید ای دختر که چشم گریان داری، با ما بساز که ما را طاقت ماندن نمانده است. رخت سفر بپوش و ما نیز هر یک به سویی که بدان خوانده شدیم. ما را در زمین مجوی، پی ما در جهان مگرد که فردا دو سر بر درخت سخنگوییم. آسمان پلی دارد که از آن آسان میتوان گذشت. برخاست بلادور با وی دل پرشور، گفت که آید از جدایی جدا شوم، کی باز با شما هم نباشوم. ای مرا راه دراز افتاده، بر فرودم ز فراز افتاده. بالا بلند من برو که تو را خوب بنگرین، هی آخرین نگاه ببین رفتن سر
جدایید در وای و تشنگان بی ما و ز مایید افتاده ز هم دور رفتیم و شمایید یادی و درودی هرگه به نوایید در بستر کامید یا کام روایید. باگشت بلادور شوریده و رنجور بر جاده کافور می گفت کجایی؟ نه چیزی نمی بیند، برف جای پایشان روبیده، انگار دنیا توی سرش کوبیده. جیغ زد خبر چگونه برم که زنده از جهان رفتی. هر سوی می دوید سرگشته، به زبان آمد درخت سخنگو. در راهشان مرو که تو را راه دیگر است، بر پای خویش باش اگرت مهر دلبر است. لرزید بلادور سراپا سردم، توان پریدن نمانده است. کی بود 4 اسبه می رفتم، کی بود برادران بر قله های خیش بر اسب پرنده می گشتند. آغاز کن بلادور که تو را راه دراز افتاده، برو اکنون که نیاز افتاده. لب وا کرد قله تارا، آسمان و زمین اینجا به هم رسیدند. تو کجا با دیو میرسی ای همیشه دوشیزه، مادر آنها که به خود زنده میکنی. تو فرود آی که دیو به گرد دامنت نرسد. گفتش درخت سخنگو راه پرس از کولی جان سخت، کولی که خواندن بخت از درخت سخنگو آموخت. کمان ابرو رفت کوله باری بر زمین کشان، شمشیر و کمانی در آن، جامه بر تنش شده یخ از نوک پا تا سیب زنخ، کلاه تا ابرو پوشیدان بر و رو، زمین و زمان وارون، 2 چشم و دهن بیرون. بر تپه و ماهور سروی روان به نام بلادور، سینه سپر کرده با کولاک به شمشیر از بوران راه خود باز می کند. هیچ از هیچ پیدا نیست، زمین را برف کفنی بر سر همه، نه 4 جهت بر جا، نه جای پای رهگذری، نه امیدی به دری. بر جهان دیو چموش افتاده، هر کسی منگ و خموش افتاده، نه فوجان و فغانی در دشت، نه بر بام کسی کوبد تشت. می شنود آوای دل خودش، می رود به هر سو که دل می بردش. دلش از آتش درون گرم است. ترک وطن چندین کنم، بار غمم سنگین کنم، زخم جفا تا کی خورم، چهره به خون رنگین کنم. نامی چرا ننگین کشم، مهری چرا پرکین کشم، بدتر ز هر زهر جفا از هر چه ظاهر بین کشم. آمدیم سر قصه این باغ چراغان که سرما زدش و هر چه برگ درخت زندگی از وی ریخت، که سیمرغ پر زد و گریخت. بلادور نظر کرد از دور و باور نکرد، جان به لب شده بود و خیالش که خیال است. تو
تو که 4 بالش نشسته ای گرم به تن داری، تاق بر سر، اجاق روشن، نان در خوان، لولی پیش دست. چه دانی از حال آن نفس رفته که یخ زده پشت دیوارت پنجه به در می ساید. نشسته بود جانا آن رشک پری، تکیه بر تخت دلبری. ماه رخش را مهر مشتری، کولی انگشت به دهان، گل ندیده چنین در باغ کافری. ماه نو استین یا مهر خاوری. چو گل یارم نشسته، مبادا دل شکسته، به دیو افتاده کارش مگر درها نبسته. بمیرم بر فریده، بر او یک بار جسته، ز ماگویی بریده، ز دست خود نرسته. نباشم تا ببینم شده دل خون و خسته، به یاری کس ندارد دل از گیتی گسسته. دل جانا یخ زده بود و آتش در وی نمی گرفت. جام وارو کرد که کاش یاوه بس کنی لولی، بگویم چه چه و به به. دلم گرفته لولی و هر چیز مهمل است. تا کی شمردن روز شنبه پشت آدینه، تا کی نگاه خود دیدن در نمای آینه. این باغ پر از قهقهه کبک خرامان بود. نخوان، یا اگر میخوانی کار جادو کن، چیزی بخوان لولی که دلم را زنده کنی. چه بخواند کولی خودش اگر دلخوش نیست؟ گناه کیست که یارم ندریست، خود نگو دیو هوس یفته پریست. لچرم گوید و لب میبندم تا نگویند که یارم لچریست. شده بیچاره دیوی که مگو، چاره دیو چه جز چاره گریست. میخرندش گوهر بس به جان نفروشد، این چه سود است که یارم گوهری. این کمر بین که به دیوان بسته، زان که داند همه دیوی کمری. خنده رفته ز لبش چنگیست، ور بخندد همه اش از پکریست. صلح با دیو نباشد بی عیب، جنگ با دیو فقط کل خریست. گفت جانان غمم افسودی، نه همانی تو که روزی بودی. دور وی گردم و رخ میتابد، تا رخ یار چو دور قمریست. بس که فحش از دهنش شیرینه، در گمانم که لبانش شکری. در به در چاره دل می جویم، چاره دل تو نگو در به دریست. روز هم رفت و شب تار آمد، 10 ز 100 مانده و آن هم سپری. نالید جانانه، نه دلخوشی نمیخواهم. چشمه جاودانگی خشکید، بس که دیوان از آن نوشیدند. کو باغبانی که خاک را زیر و رو بگرداند، کو آبیاری که آب در کردها بدواند، کو آتشی که دلگرممان کند، کو بادی که دم زندگی دهد. نه دلخوشی نمیخواهم، آواز تو حتی دلخوشی هم نیست. لب بست جانانه و کولی وا کرد. وای بر من که هرچه در چنته داشتم ریختم روی دایره. هر زیر و بم و نوا، هر بازی و ادا. نه این دختر را درد دیگر است، چشم به راه یاری دلاور است. قهرش گرفته بود و غر میزد که جانانه نظر کرد از دریچه و روزن. دید کولاک پنجه در طوفان، دیو باد سوار بر گوران. دست سفید روز گرفته دست سیاه شب. اما آن چیز میرسد از آن ته ته، مگر که فریبی چیزی یا سیاهی میرود چشمم. می جنبد گویی افتان و خیزان تکاوری. چیست مردمی واری یا جانوری، گم کرده راهی سیاهی میزند گاهی، یا فقط خیالی خالی. پشت دست میزند دختر، بدو لولی در باغ را وا کن. این چه سایه است میسرد به هیچ سو به سوی هیچ. بدو لولی اگر قفل در یخ نزده و زنجیر گره نیفتاده و 7 کلون نبسته و شب بند و زفرین فرمان بر توست. بدو کنیز که من کنیز تو هم اگر زودتر بدوی. مبادا که به مرده‌اش برسی، نباشم که بشنوم جان به لبی پشت دیوارم پنجه به در میساید. خوشا پریدن از خوابی که بدانی مرگ نیست، خوشا آسودن پس از سختی که بدانی نه بر تخته بر تختی. می آمد بلا دور افتان و خیزان و در سرش کولاک. زندگی را سراب میبینم، نقش گیتی برا میبینم. زندگی را چاه کوتاهی
زخمه‌ای بر ربا میبینم. کبود لرزه سینه خیز آمد، هر دم که زد میگفت آخریست. ای شما را مرگ ها عادی شده، خانه ویران قحط آبادی شده، سر فرو کرده به مرگ دشت ها، کی برآید بانگتان از دشت ها. کولی در گشود و بلادور افتاد، کبود لرزه در آن رخت صد گره، هراسید و در بر وی بست. خورید جانانه کیست این مردانه، دیدم دلاوری. پنداشته کی از برادران افتاده در آن برف گران، کولی کشیدش تو و پولاد یخزده از تنش بیرون کرد. سیاه لرزه و ناهوش در آمد از برف، افتاد زیر سقف. جانا پرسیدش کی و چه نام، چگونه آمدی از این دشت پرهراز، که گریزان شد از وی کبوتر و باز. چگونه آمدی این راه یخزده، که در وی نه آوای بوم و نه بدبده. راهی که از آن هیچ رونده باز نیامد، کشتگر رفت و برنگشت، باغبان رفت و برنگشت، شکارچی رفت و برنگشت، چوپان رفت و برنگشت، هیم شکن رفت و برنگشت. رفتند دو برادر و همسرم در وای و تشنگان، مرا دو پاره جان، نه این برگشت و نه آن. گوش بلادور بدین روشن شد، دستش اما به سوی آهن شد. افتاده بیخیش و چشمش بر طاق، خود ندانست بلادور کجاست. از بهشت خویشتن بیرون شدم، گیج و گم در دشت و در هامون شدم. هرچه دیدم مرگ ها در مرگ ها، خون دل خوردم ز بس دل خون شدم. نی به وی کوبیدند، نفس در نفسش دمیدند، تا کله از سر افتاد. و چه گیسوی بلند، رخ نگو و نپرس، لب نگویم بهتر. جامه چون رفت، خانه از تنش روشن شد. دل جانا لرزید. همچو زلف خود پریشانم کنی، رخنه در بنیاد ایمانم کنی. دام و دانه می نهی در راه دل، تا شکاری بلکه آسانم کنی. 3 روز چشم وا نکرد، جانانه بر سرش. ساز کولی کوک شد، زخم زد به ساز و ره عاشقی گرفت. سرو دیده ای و گرفتار میشوی، افسون عناب لب و نار میشوی. جانا بر سرش نهیب زد که بمیر، کولی به خنده جای خالی کرد. روی جانان زرد فهمید شنگیده، ما هم و غمزه بر ستاره کنم، خاکم و آب را چه چاره کنم. چه عرض کنم بیش از این، کبودی از دختر رفت و هوش باز آمد. 2 خواهر یکدیگر را شناختند، دل به یکدیگر باختند، به شکرخند دست در هم انداختند. گره افتاد نگاهی به نگاه، برکشید هر یک آه. زیر لب رفت سخن خندیده، تک نگاهی و ز هم دزدیده. کم کمک خنج دل و اشکی و آه، سخن آن دو یل و سختی راه. رگ زد و دل همه در شور افتاد، پنجه در پنجه هم جور افتاد. گفت دردانه بیا گرمم کن، سخت جان گشتم و نرمم کن. بستری بود 2 تن گرم درو، 2 تن نرم پرآزرم درو. خواست بگریزد و بگرفت برش، گفت بس کن بس و خورد از شکرش. تا بیفکند بلادور به زور، همچو شیری که بیندازد گور. بر تنش پیرهن شرم درید، از میان تسمه آزرم برید. لب نهادش به لب و کام گرفت، در بغل تنگ دل آرام گرفت. گفتش این راه سپردم پی تو، تا بنوشم ز لبانت می تو. گفت جانانه که از روز نخست، رستن جان من از خواهش توست. تشنه نار تو هم میدانی، خود نگفته سخنم میخوانی. خود سواری و بران توسن خود، مرد من باش که باشم زن تو.
پس بلادور به جانش افتاد، مهرشان خشم جهان برد از یاد. دخترک کام وی از خود خوش کرد، کار هر دختر عاشق خوش کرد. گفت گاهت به خواب میبینم، خمگی سو به تاب میبینم. خاک در چشم دل کنی از باد، دست آتش در آب میبینم. کولی آمد بزند سازی چند، چرخ دامانی و آوازی چند. آن عروسی که ندیده است کسی، کولی آورد به آواز بسی. تا بلادور بدو گفت که گور، جفت شیر است و صنم با من جور. قصه شد گر همه در آوازت، کس مبادا که گشاید رازت. این همه گفت و سخن پنهان کرد، پرسش خود همه از جانان کرد. گفت پناه آمده از سرمای کولی کش، اجاق خانه به دوست آینه میبیند دست میخواند. خواب دیدم آبستن توام، نگفتمش سخنی، دستم خواند و به خنده زد چرخ دامنی. کارم آینه داریست این که از جنب ما رسید. خواهی آینه بینم یا کف دست یا نخود، وای از این سرمایه هستی سوز که کولی را پاگیر این باغ ششدر کرد. گفت دردانه درخت گویا، نام تو گفت چه دانی آیا. راز مگذار و مرا دست بخوان، کار دشوار مرا کن آسان. کولی گفت و بشنوید چه گفت، بیا بخوانم دستت تا نشد تیر رها از شستت. تو راه دیو میزنی، تو کولی وش حیران کار خودی. خواهی آینه یا کف دست یا نخود، در فالت آینه میبینم مبادا که بشکنی. آینه از جنب ما رسید که دو دخترش را دیو رو بود به دنبال آینه. بلادور نه آری گفت و نه، کولی گریخت. جانانه لب گزید، پرسان چهی؟ این برخاست، باغ یخزده به خدا راست. می رود نرم همچو پروازی، بر سر پنجه می کند بازی. رقص دستان و لغزش کمرش، چون نهالی و عشق او ثمرش. دامنش چرخ دارد و بازی، شارش بر سر سرافرازی. گفتش این باغ نبینم بیبر، پاک دل خسته ای و بیزیور. گفت جانانه که تنها شدم، دل به صد جا شدم. دو برادر رفتند، دل بریدم که دگر برگشتند. سه زمستان رفته، دیو برخاسته ایشان خفته. این جهان آشفته، رفت سیمرغ و نیامد چندی. تا بخوانم ز پر او پندی، دیو سرما سر ما، کفنی بر بر ما. دخترک بسته بر کمر فوته، پیش جانانه کرده بیتوته. گفتش در خواب نالید خواهرم، 96 ماه دیدم کشیده بر دیوار. چیست که می شمرد؟ دل جانانه تپید. گفت پایان جهان آمده است، نز کس این قصه نهان آمده است. زین سیه ابر دلم تاریک است، راه امید بسی باریک است. چشمه خواب جهان آشفته، راز این خواب نیامد گفته. آتش و باد چو در زنجیرند، خاک و هم آب در آن پاگیرند. مرگ گیتیست ننالم از چه، آن دو مردند امیدم بر که. گفت دردانه از درخت زندگی میپرسم، چه شد آن مشکوی که برادرانم ساختند؟ چه شد آن طاق رنگین کمان بر باغ آسمان؟ گفتش جانا دردا و دریغ از تو پنهان نیست. آن دو یل دروای و تشنگان هر یک آمدند از دری. از سرما شکست جان تا مغز استخوان، پشت و تا رنگ باخته ناتوان. راهشان به کجا؟ قلعه یخین، جنگ دیو جادوان. آهویی پیدا شد رو به مرگ در کولاک، من در گمان تو. یک باره باره نشستند دروای و تشنگان، قران و غریبان که دیو نباشد. آهو گریخت و اینان در پی ناپدید در کولاک. آه مگر دیو زنی بود آهو، شاید آن بدترین پریدیو جهی. ای افسوس کسی از آن راه باز نیامد که گردنه دیوان است.
گفت دردانه راه مرا درخت سخنگو گفت و دیدم در آینه برادران اسیر مغاکند، خون افسرده، جان پژمرده، نه زنده نه مرده. تیری آمد از دیو 7 خط نوشته بران، ما دو خواهر جانا و بلادور بر نیم جان برادران تاوانیم. نگو نه، به خوابم آمد و به خواب تو نیز و من پی این خواب می روم. برادران در بندند، مگویم و مباد که جان کندند. 4 میخ قلعه یخین در سیاه دژ که چون خواب مرگ تاریک است. در بند دیو 7 جان که باد را زنجیر می کند و خور از او خاموش است. دیو 7 سر که مرگ جهانش در آرزوست. ماه یخ زده و ستاره افسرده. برادران در خوابند، به خوابی که خواب نیست، به مرگی با خوابهای بد، به خوابی که مرگ خود در آن میبینی. 7 خط تو را می جوید و من جانا و بلادور، تو که جان باغ پردیسی و مرا که بر چشمه جهان نگهبانم. دیو را خشکی باغ تو آرزوست، باغی که در آن درخت نخستین است، باغی که پرچینش را خدای دیرین زد و پر سیمرغ بدان جادو کرد. این باغ و این درخت به جانان قلعه اند. دیو را در تو راه نیست مگر از راه گم شوی. رنگش پرید جانانه، نهانی با سرانگشت شمرد، گل از خواهر برد. وای 3 از 100 مانده، گفت لب بسته. دردانه دید آهسته، هر دو جانانه به هم یار شدند، چون به هم باز گرفتار شدند. کم کم از جام سبک بار شدند، چون چراغی به شب تار شدند. کولی آمد 2 3 باری چرخید، عاشقان را سخن عشق شنید، اشکش از چشم چکید. گفت جانانه که ای دوشیزه، که این جهان راست به تو انگیزه. ای خوشا در بر تو سبز شدن، چه درختی شود این آمیزه. تو به پروازی و من پاگیرم، تو فراز مهی و من زیرم. تو بدان شاخ سخنگوی رسی، من بدین نار و به و انجیرم. تو به زنجیر نمانی هرگز، من بدین باغ خدا زنجیرم. گفتش آبستن من خواهی بود، نیکتر کیست ز تو نخجیرم. بوی جدایی می آمد و تلخ است، ور افتد جدایی. بهره ای از مهر آنان، بهره آنان شود که بهره از جوانی نبردند. بگو بیش باد و کم مباد. کولی نشست و در آینه گفت، از آینه در دل بلادور افتاد. هر شب دیوی می آید به بسترم، نامش دیو دل پدرم. شوی مادرم می کند از ره بدرم، تا سپیده از خود بی خبرم. سر این دیگر بود، عشق آن دلبر بود. 7 خط دیو بدین دیو دله، گفت جانانه کشد سوی تله. جادوی باغ که سیمرغ افکند، بشکند یک سره با هر ترفند. گفت دردانه به من راست بگو، همه بیکاست بگو. باغ پردیس ره دیو نبود، کی درش دیو توانستی سود. گفت در آینه کولی و چه گفت؟ در خیالش مادرم هنوز در جامعه عروس، سوزن در راه دیو می ریزد. دیو در جشن کولی افتادند، عروس را به هوا پردادند. دیو دل خون یلی را خورد که باید مرا پدر می شد. من از خون هر دو نرم، این بود سرچشمه اشکهای مادرم. 1/3 دیو 2/3 کولی. به گشنیم گرفت دیو دله، به دیوانم برد هرگهی تاختم زد با یکی همسالم. یک شبه یا یک روزه، خوشا مادری که به دارو زادن از من برداشت، تا دیو را چندین چون خودش پیشکش نکنم. سر به بیابان در جشن سیاه مستان گریختم. قسم به خونی که خورده شد آسمان، طاق کولی بود که من می یافتم. تا در آمد سرمایه هستی سوز، آواره‌ای برف بر سرش آوار. با مرگ پنجه در پنجه باغ پردیس پناهم داد. این باغ که بر دیو بسته است، دیوی از یادم رفت. بلادور لب تر نکرد. کولی پرسید چه کم گفتم؟ درخت سخنگو خاموش. کولی به زبان آمد در آینه،
نیمه شبی ناله شنیدم از چاه، در آمد دیو دله که به بوی تو آمدم. گفت آری تو را بو کشیدم همه جا در هر راه، آمدم چاه به چاه خوشا شکستن پرچین در پی گلی. نادان ایزدی که افسون بر باغ و تاق کرد و چاه زیر زمین یاد نکرد. تا بیفکند و به وی مست شدم، خواست تا چاره بنبست شدم. خوی دیوی در تنم بیدار شد، چشم چون بستم خرد هم تار شد. بردمش راه به وی باز کنم، چاره دختر تناس کنم. اول آمد که ببیند خوبش، تا شناسد رخ شهر آشوبش. بردمش برهنه در خوابش دید، گویش مار گزید. گفت این راز به دیوان نرسد، به چنان دیو غریبان نرسد. از چه جانانه به سگ جان سپرم، تا شود بند خود از وی ببرم. دم زد و سخت برآمد آهش، پرده افکند ز روی ماهش. 700 دیو برفتش از یاد، قول دیوانه او گشت چو باد. شهوتی بیدار و پرهیزی به خواب، تازه کف رفتش همه آرام و تاب. گفتمش اینک تو را دام و تله، کام خود بستان برو دیو دله. جستم از در بیرون آتشم میزد خون، دیدم از پرده که چون میرود کار درون. آن پری رفته تو گویی از هوش، دیوش آورد سبک در آغوش. خرزه سخت از دامنش بیرون زده، دختر آمد خرزه را افسون زده. پنجه در پنجه دو لب دادش پری، خود نهان آهسته مالیدش نری. وان نری برخاسته در دست او، دیو شد دیوانه سان پابست او. گفت شویت در شکنجه بستمی، من که اینک با زنش سرمستمی. دختر آمد به خود از خواب پرید، دیو نردید و دل از خیش برید. دیوش افکند و در آغوش کشید، دلبرش پس زد و هم پیش کشید. گفت من دیشبم من زن تو، تیغ پنهان بزند گردن تو. این فسونیست که شویم پرداخت، چون که میرفت مرا وردی ساخت. میرد آن دیو که آید ببرم، هم در آن دم که در آید ز درم. پدرم سنگ شد و دست کشید، گوشه ای جست و سر شست مکید. برک مست بوی مهرنگیز بود، آتشش بر کامرانی تیز بود. بار دیگر ز هوس پیش چکید، دخترک خواست ز دیوانه رمید. دیو پستان وی افشرد و مکید، لب خونخوار لب ماه مزید. گفت جانان دلم میسوزی، چون لبم با لب خود میدوزی. کام خود گیر و بمیرر خواهی، مرگت افسوس رسد با آهی. مرگ خواهی منم ارزانی تو، مرگ تو نیست کسی را به دو جو. این فسونیست به وی در بستم، 100 شب دیگر از این هم رستم. برو 100 روزه بیا شرط به صبر، تا به من ذاتش خود باری ابر. قسم سخت به هر نامش داد، قول 100 روزه بدان کامش داد. شوی من تا که به زنجیر شماست، دست من بسته و پاگیر شماست. سر 100 روز نیاید تو بیا، که دگر سر نشناسم از پا. سر 100 روز مرا راه بزن، خاک رهگیر و ره ماه بزن. باغ ویران کن و مشکوی بگیر، مست چوگان بزن و گوی بگیر. قول 100 روزه بدان کامش داد، می 100 ساله به یک جامش داد. قول 100 روزه مگر خام شود، خود چه دانست مرا وامش داد. راه خود بست و بدو پیمان کرد، کار من مشکل خود آسان کرد. گفت کولی 3 شبی بیش نماند، دیو میپیچد و در خیش نماند. 3 شب دیگرشان بستر و کام، کی تواند کندش دیگر خام. جان جانانه ز تب بیتاب است، خود ندانی چه تبش در خواب است. من نکولی دیوم آمدم جفت کنم دیو و پری. خاک شد دامنگیر دیوی از یادم رفت. باغ پردیس چرا خوش کنند،
جویها از چه پر از مشک کنند، به سپوزد ز چه‌اش هر دیوی، فکند گوهر وی را خیوی. با من این رفت بدان قلعه ننگ، نتوان گشت بدیشان هم رنگ. لب بسته بلادور، جانانه به بستر افتاده و رنجور. گفت گولی بشنو چراغ دلم، خود پای در گلم. دو شبی دیو در آمد پرسان، حال وی با همه شب دیگر سان. قرزد این چیست جوان زده باغ، جه جه مرغ در افتاده به تاق. دیدمش آرزوی نو برخاست، که از کجا آمده راهش به کجاست. دیویم باز برانگیخت بدو، گفتمش سوی کجا داری رو. گفت مردش سر این راه منم، دیو دمکش نه ته چاه منم. آن گرازی کنم این بگریزد، تا زنم تیر به من آویزد. من چرا ناز بلا دور کشم، تا شود با کلک و زور کشم. نکنی باور اگر خود دانی، جان من با تو را ارزانی. خواهی امشب تو بیا بستر من، تا ببینی که چه آید سر من. دیو آمد سر شب در بر او، اشک نوشید ز چشم تر او. دیشبم دردانه بودی خوش گذشت، تا کیش آورم به افسونی به دست. جای دردانه مرا خوب آمدی، در جهان گویی که آشوب آمدی. امشبم جانانه باشی بهتر است، در من امشب شهوت خوک نرست. جای جانانه بیا اندر برم، تا ببینی خرزه همچون خرم. تو مرا گیری به جای دیگران، دیگری خواهی برو در وی بران. از چه پامالم کنی ای وای من، این و آن خواهی نهی در پای من. از چه ناچارم کنی بر خویشتن، گر پری خواهی در دیگر بزن. گفتم و گفتی چشم، نکنی بر من خشم. امشبم جانانه شو بیداد کن، کوری شوید مرا آباد کن. ریش خندش بار کن همچون خری، هی سواری ده مرا دلشاد کن. گر بداندیشم به خنجر میزند، خود چرا اصلا به من سر میزند. پشت هم هی حلقه بر در میزند، حرفی از قند مکرر میزند. ای دل نارو به دیوان نشود، جان مپرداز که بی آن نشود. راز این چا بگو با دیوان، نکنندت سر و پا آویزان. دیو خندید که ها ها چه خری، از خری آمده اینک چه عری. راز گویم که زبوی آویزند، پیش چشمم به صنم انگیزند. کام جانانه رود از دستم، آنکه این گونه به وی دل بستم. راز این چاه نگویی به کسی، ورنه آیند از این راه بسی. چون شدم سیر وی و جانانه، باخت تا خوش کند مستانه. من به وی راه برم یا نبرم، راه به دلخواه برم یا نبرم. گفت جانانه منم در بر تو، آتشی من به تو خاکستر تو. بر تو خواهانم و بیتاب شده، چشم مستم ز تو بیخواب شده. آمد آن شب که نگنجم در ناز، راز این ناز تو را گویم باز. گر تو را آمده بودم در دست، سست میخواندی و میراندی پست. تا چراغ آوردم روی بگیر، کام دیوان ز پری روی بگیر. دیو خندید به ما آمده ای، از بلادور جدا آمده ای. آن پری روی مرا بایستی، کام دیوان ز پری شایستی. سر دیو از تنش افتاد به دور، تیغ دردانه زدش نیک به زور. جام افتاد و نگون شد باده، پای کولی سر دیو افتاده. کولی به نالش خرک پران، زد به سیم آخر، زخم زد بر زخمه دلش. تو بودی
تار کردی بخت مادرم، تو بودی خوردی خون از رگ پدرم، تو بودی تشنه من، تشنه جانانه، تشنه دردانه، همیشه تشنه بیار خون پدرم بنوش، تو که خون پدرم نوشیدی. مردار دیو خوراک کفتار و کرکس شد، چون 3 فرسنگش بیرون باغ پردیس افکندن. چه دنیایی! شنیدی آن همه لاف 1 هفته خون میشستند. گفت دردان ره دیو به افسون بستم، خود نیاید که ز پا بنشستم. فرسنگ در فرسنگ گرد 6 در و 4 دیوار، از پایین چاه زیر زمین تا بالا طاق آسمان، بست بر دیو و شبکور و کرکس و کفتار، و هر که بخشکاند ریشه درخت همیشه بهار. باغ پردیس به هر دیوی بست، آنچنان کش نتوان باز گسست. گفت جانان مرا آسودی، بخت من بود که اینجا بودی. دل دردانه به وی باز تپید، تن خود در تن جانانه تنید. بند بگسست و کشیدش در بند، وان شکرخند مکید از لب قند. جانانه چنین گفت، در گفت و چنین صفت، آهو چو گرفتی از دست مده مفت. جانش به بر آمد تا گشت به دو جفت، قنجید که از تو جانم همه بشکفت. آن زلف سیاهش دست آمد و شفت، اشک آمده در چشم با آب زمین گفت. شوریز چه شیرین در خیز پس از خود، آری چه گوهر باد گنجیز چه هنگفت. زد و جانانه از او بار گرفت، مهر او آن تن تبدار گرفت، کام از آن دلبر دلدار گرفت، دشت از او رنگ دگر بار گرفت، باغ سرسبزی گلنار گرفت، تازگی سرو و سپیدار گرفت. کولی انگشت به لب حیران بود، مهرشان کولی غمخوار گرفت. خواهران دید بسته لنگوته، رسته در باغ شاخه و بوته. هر نهالی کشیده از سویی، میرسد خوش ز هر یکی بویی. ماهی آمد به بازی اندر آب، خود روان گشت آب هر جویی. خانه بی زندگی تابنده شد، دل ز شور زندگی آکنده شد. جان جانان ناگهان بالنده شد، مادر گیتی چنین زاینده شد. جامه پوشید بلادور که پی گیرد راه، خود برآمد ز دل جانان آه. مرو این راه مرو، بشنو این آه مرو، از بر ماه مرو، سوی بدخواه مرو. خروشید جانانه این خطر مکن، مرا جان به سر مکن، خود را در به در مکن، کار ما را بتر مکن. بانگ برزد که من آبسته کیم، که خود آبسته بسی زندگیم. ترسم اینک نه برادر بر توست، نشده کهنه اندوه که نوست. بروی موی تو اینجا بگروس، نروی با من و خویشت یک و دو. خروشید جانانه مردگان را چه سان کنی زنده، با تن سرد و جان کاهنده. در خواب درازند جفت مرگ، کشتگان تیر تگرگ. میزنم آریزار با 2 چشم خونبار، 7 خط شکارچی و آنها شده شکار، اندوه و باجم به چه کار. به مرگ خود خوابند، کشته چه داند که دیگران بیتابند. تن تنها با 2 بیجان چه می کنی؟ بند خیش و کام دیوان آماده می کنی. تو برادر از تو گرو دارند، تخم خود در دل تو می کارند. کام دیو از پری گرفته مباد، دل محرو از آن شکسته مباد. جدایی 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 جدایی، جدایی نباشد ز یارم جدایی. امان از جدایی دور از من چرایی، رفتی چون جان از تن دریغا کجایی.
لعنت بر هر که جدایی افکند. گفت بلادور ای به تک با من جفت، کی به خواب خوش توانم خفت. هر دو برادرم به گرو در سیه دژند، با آن شکنجه ها که به یارا نمی شود. مرگ از شکنجه چه دانیم بهتر است، فریاد دردشان سوی تارا نمی شود. با من مگو نه و سستم نکن ز مهر، یاری نخواهم از کس و پیدا نمی شود. خواهرم جانا که از تب داغی، با من میا که جان این باغی. واپس این جنبش گیتیست به من به ماندن ندهم آسان تن. کی سرآید سرمای روزگار، کی درآید ته این تاریکی. اشکهای خود را در شیشه کن خواهر، که روزی اگر برگردم بیش از آن به پای تو میریزم. دستم بخوان کولی. لب برچید کولی و سرش سود کشید. بهج خطای درهم و برهم، این خطا می رود به کجا؟ ندیده بودم این همه زیر و بالا، اما بگویمت حالا. بمانی دل پیش آنان داری، بروی جان پیش جانان داری. دنیا اول با آخر می شود، کسی برادر و خواهر نمی شود. بروی خوددانی، نروی پشیمانی. خواهی آینه بینم یا کف دست یا نخود. در راه تو چندین دیوند از جنس فریبند، جن و قولک و جن قولک، دامن خال خال و تن پولک. نهان و پیدای سیاه دژ از مادرم بپرس، که رهایی از آن می جوید. مادرم کولیجت آینه می سازد، می بینمش گاهی دل واپس دنیاست. با اشک یخ زده شمشیر تو را می بوسد که دیو دل افکندی. از هر انگشتش صد هنر می بارد، آتش بر می آورد از یخ. خوراک دیو می پزد از ملخ در مطبخ، سایه پندار در می آورد بخ بخ. خواهی آینه یا کف دست یا نخود. بلادور گفت سایه ای بسازد چون خودم. جانان خروشید گیسو بریده، مگو از رفتن که گریبان چاکم کنی. پای رفتنش ببند که یک تنه با خیل دیو می رود. درها را ببند کلی، راهش را بگیر. پای رفتن شکسته باد، از هرچه رفتن بیزارم. باغبان رفت و برنگشت، چوپان رفت و برنگشت، هیمه کش رفت و برنگشت، شکارچی رفت و برنگشت، آبیار رفت و برنگشت. اکنون تنها ترین منم، مگر دل از آهنم. در این درندهش چشم تا کی دوختن، چون اجاقی در خود سوختن. میکشمت کولی که منم کشته تو، شش در ببند و خانه بگیر. کلون انداختی و بستی زنجیر، چفت افتاد زبانه و جفت شد بالا و زیر. گفت بلادور جان من جانانه، ما چهاریم و باز که یکی شویم. من برای تو میروم که از تو سرسبزی جهان میزاید. وگر باز آیم در سه صورتم، یکی در چهره من است، یک چهره تشنگان دارد، یک چهره دروای. از سه سو می آیم به سوی تو، اگر آن دو چهره را بیابم که گم شده. لب بست دردانه، اشکش برید جانانه. گفت از مادر و پدر برای گریستن نیامدیم، و اکنون آن دو بر درخت سخنگو ما را دو سر گریانند. ما چهاریم آری، بخت نگه دارد یاد من یارت. که من بی هر یک از شما ای تو هم دلدار. هر کجایید با منید انگار. آه دردانه پردرار، بر بال مهر خود سوار. بگذر از دیوار، در وای و تشنگان را بجوی. به جانان جان باز پس بیار، می روی چه دورم از یار. گفت دردانه کولی این داستان بساز بساز. پرده ای ساز و نغمه کن آواز. جامم را بده کولی که ره دیو میزنم.
گیتی پریشان توییم، با ما چه طنازی کنی؟ ما سایه خویشیم و بس، با ما چرا بازی کنی؟ گاه از خراسان آوری، بازیچه رازی کنی، گاهی ز شیرازم کشی، در بند ابخازی کنی. از من رقیبم را بگو هر جا چه غمازی کنی، با قلدران این جهان گویی هم آوازی کنی. بند گرانم می نهی تا خود سرافرازی کنی، تیغ بلا بر سر زنی تا اسم خود قاضی کنی. استاد این شکوه مخوان تا قصه پردازی کنی، دانی که خیمه بشکند گر پرده اندازی کنی. دندان نمایانی به ما همچون سگ تازی کنی، میره اساس میپایدت گوید چه شب بازی کنی. هستند کسانی که قصه باور نمی کنند و خود آنچه بر ما میخوانند قصه است. این جهان پنبه و برفش خوزه، یخ زده آب یخ اندر کوزه. مردگیتی و نهان هر امید، می فزاید به بلا هر روزه. چند نالم من از این ویرانی، چیست سود من از این اندوزه. زمین مثل آینه صاف، لرز لرزان پا می کشید بلادور در بوران. دیو باد در او پیچان، به خنده غول بیابان. دم از سینه در آید، یخ میزند توی هوا، از نفس رفته بینوا. سوز میزند تخت سینش، با او چیست کینش. هیولایی پیدا شد همچین، از هوا آمد یا زمین. گفت اسمم دیو رکیک، شکمم همچون خیک. تو روزی منی دردانه، میبرمت بر شانه. زمهریریست مرا کاشانه، بنشین تو را ببرم. چه میفروشی بخرم، من که تو را در بدرم. پنجه بلادور یخ زده، دسته شمشیر را نمی گرفت. افتاد از پا رفت از هوش، به دل می گفت نباید یخ بزنم. چگونه فهمیده زنم، نامم گفت چگونه دانسته منم. دیو رکیک سم کوبان و شاخ و شانه کشان، گرد او چرخید و یک بار گرازی شد. بلادور پاکشان و مویان بر سر زانو گریخت. از کولاک دستی مردینه در آمد، به یک قو چماق بر فرق گراز زد. گراز 3 معلق و 1 زوزه. بلادور تنگ در بغل مرد افتاد و ندانست که خود این دیوی بود. وای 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 وای، نفس گرم بر گونه دختر. دخترک را خبر از راز نشد، چشم دل باز نشد. صد نواد در دل داشت، هرگز آواز نشد. این کی بود این دیو شرزه؟ بشنوید. گردد سر در اندوخته باشی، گر سوخته باشی یا ساخته باشی. ای دیو که باشی با نام چه باشی. این است بلادور این ما و شهور، سرما زده در جان یک پای لب کور. ای دیو که باشی با نام چه باشی. 4 گوهر هستی به هم جوشیدند، روان از باد و جان از آب و تن از خاک و دل آتش. گفت منم دیو چاق دمکش. یک نگاه هوش از سر دختر رفت. ای وای کجایید در وای تشنگان، جانان کجایی رنجورم و لرزان. در وای و تشنگان افتاده و بی جان، جانان از او دور دل خسته و نالان. در دام بلادور افتاده چه آسان، بگشوده گریبان از پیکر تابان. دیو است به بازی با زلف پریشان، نار آمده دستش لب برده به دندان. گفت دیو چاک دمکش بیا به چاک تنهای من، که از دل زمین گرم است. تاریک و تنگ و بر سرش سنگ است. چکه چکه می جوشدش آب و دم می زند هنوز.
نیستش سوزش سوز. لب لرزه گفت بلادور مرا ببر که توانم رفته، مرا نوشدارویی باید، من شکار تو هم برگیر، چاه کو مرا ببر آن زیر. دیوش نگو که شناخت، دل داده بود و اینک باخت. نرم بر دوش کشیدش در چاه، کی به چاه آید ماه. بر چنان سوز در چاه ببست، دخترش بود در آغوش به دست. حق نصیب کند امشب شاه داماد را با عروس خانم به حق. دخترک سوس ز سرما تن داد، تن به آن دیو تن از آهن داد. بستری بود بدان سوش کشید، جامه افکند و در آغوش کشید. رخت تن از او کند، بگشودش همه بند تا میان بند افکند. رفته ز پریزون چون ماهی در تو، جانان پریشان با آن دل پرشور. دورنچه از هم جانا و بلا دور، از تابش آن هور دیو آمده کیفور. رخ کرکس خونخوار منقار چه ساتور، گه روبه و گه گرگ تن باره و پرزور. کفتار و شغالی یا مار سغنغور. دیو اما به پری دست نبرد، خود نیارست که او را آزرد. گفت من عاشقم و این هوس است، هوسم کشت که یک بار بس است. باز می گفت هوس خام نشو، کام خود گیر اگر دسترس است. هوس و دیو به هم پیچیدند، خرد و عشق به وی خندیدند. زد زمینش هوس و گفت منم، بنده خواهش هر بند تنم. کی دگر باره به جنگت آید، بر تو خندند که ننگت آید. دیو بگریست که بگذر از من، که دلم سوخته در آتش تن. دیو کام است بسی خودکامه، چه سیه کار و سیه تر نامه. آمده جان به تنم مهمانی، جان من باد به وی ارزانی. در گرگومیش به یک کش و واکش، دختر بر جفت خود بیدار شد تن گرم. کیست این کنار من چنین بی شرم؟ دید در گردن او قلاده، حلقه ای خفت به وی افتاده. چهره دیوانه تنش بی آزرم، بنده ای در بغلش آزاده. مشت دردان سر زانو زد که مبادا و پری را نسزد. جانور دیو بخیزد بر وی، بمزد یا بگزد یا بخزد. دستش آمد شمشیر که مرا آسمان بر سر بود، نه سنگی بر چاه. گر رها کردیم از رنج گراز، خود گرازی شدیم در تک و تاز. آه دیو اشک شد و به پای دختر افتاد، دردانه گیج در وی ماند. کفتاری دیدم گرگی و شغالی، روباه و کرکسی و سپس ماری. در این تو کدامی؟ گفت من چاه نشین مردی بودم از زمین. نامم بهادر است، ز دیوان دلم پر است. هر بهر سال به کاری بودم، کشتگر، آبکش، شکارچی، نغمه خوان، چوپان. خواب می دیدم سایه آن سرو روان، که کاش بر سرم بودی سایه آن. در آن سرما که سرافکند از ما، در بند دیو افتادم. دیگری نمنم که اسیر دیو تنم، آن که بودم نشوم تا قلاده بگردنم. رگ دختر جنبید، دل به دل دارد راه، هر رهی دارد چاه. من شدم بنده پری دیو جهی، خود همی ساخته چون سرو سهی. چون یکی آهوی آمد ببرم، تا مرا دید ز خود بی خبرم. چون شکاریش گرفتم در دام، مهوشی گشت به گشنی و به کام. تا پری دیو ز خود مستم کرد، بنده و بندی در بستم کرد. در من افکند یکی قلاده، گردنم خفت همی افتاده. گفت گشنی نکنی از این پس، مگر آن روز که فرمایم بس. میگریزند ز تو مهرویان، مگر آن روز که واگشت جهان.
راه من بس به هر محرویی، می‌گریزم ز سر هر کویی. سست انداخت به پای دیوان، کینگلی بود شد از من بیجان. شاه دیوان همه در چشم سپاه، خانم کرد بدین گودی چاه. گفت پندار چه بودت در سر، که بلا دور گرفتی در بر؟ آن که عمری پی او میگردم، شش درم بسته و مات از نردم. خواب زیبایی خود میدیدی، به سراپای خودت خندیدی. پس خروشید که رنجیست ببر، دادمت 6 چهره از 6 جانور، هر یکی از آن یکی خونخوارتر. رخت دیوم تن کرد، 100 فسون بر من کرد، تا مرا چهره رو بود و گم شد. چهرم دیو و نه چون مردم شد، چهرم برد و شدم جانوری. چهره دیوانه وگر چشم تری، جان من بسته دگر بر مویی. دل پریشان چنین گیسویی، خود شکارم اگرم دید کسی. برکشیدم ز جگر آه بسی، ته این چاه نهان از خویشم، مگر اکنون که تویی در پیشم. ماهم آمد به پی خود در چاه، این چه راز است که میبینم ماه. دل دردانه بر او شد بیدار، چشم دلدار مبادا بیمار. پری و دیو به هم پیچیدند، آشتی بین و مگو جنگیدند. دیو دیوانه و دختر خواهان، غنجه‌ای رفت و در آن شنگیدند. ناگهان برخاست در وی آرزو، آرزو تا کام دل گیرد از او. با کرشمه رمید و راه آمد، نوبت وای و جان و آه آمد. دیو با خویش به جنگ افتاده، دخترک مست و ملنگ افتاده. دیو بگریست که دل خونم من، دلبرم در بر و افسونم من. آه دختر برخاست، هرچه بر ماست ز ماست. جانم ز شورش شکیبا نمی شود، بختم به زیر آمد و بالا نمی شود. از کین مرا به قهر بسته 7 خط، با آن فسون که دگر وا نمی شود. این خرزه کلان که برافراخت هر دمی، چون دارمت به دست چرا پا نمی شود. دختر چون تاک در وی پیچید، گفت تا خفتم به من برخیز، که چون برخیزم باز همان دخترک پیشینم. آبستن خیشم این است به کیشم، گر مار در آید یا زند به نیشم. من سرو بلندم کم گیرد و بیشم، من آهوی بختم نه گرگم و میشم. دیوش آمد بی باک، در برش آن تن پاک. پنجه در پنجه فکند، دل غم شد 100 چاک. گفتش بیا که تشنگان به دوزخ است، مهرم نصیب دشمن دروا نمی شود. هر دو برادرم به مغاکند در گرو، زیشان پیام مهر به جانا نمی شود. یک شب تو رایم و باید به راه رفت، زان پس نشاید و اصلا نمی شود. دیو جهی که تو را بست بسته باد، سنگ دل بتی که به خارا نمی شود. قلاده ای مباد دگر بر گلوی تو، پروا مکن ز من که به پروا نمی شود. دست 100 دختر و قلاده فکند، عشق بگسست چنانش از بند. عشق برداشت از او قلاده، عشق آری بگشودش ساده. گفت دختر که ز خود مستم کن، از فراز آمدم پستم کن. جام برگیر و ره عشق بزن، همچون مردی که درآید در زن. تا دلم رفته بیا در بر من، یک شبی باش مرا همسر من. بایدم رفت که رنجیست سترگ، دیو سرما به ره و روبه و گرگ. رنج دیوان ز تو بر می دارم، گرچه خود بنده همان آزارم. می برم بنده پری دیو جهی، آمدان گه که از او باز رهی. دیو را آن تن و توش آمد باز، چهره دیوانه و تن گنج نیاز. پر
پرده ز خود افکن آن ماهتن هور وان دیو برو کرد جفت آمد و شد جور مست آمده از بوش بگرفته در آغوش خامید و لبش بود وان چشمش و ابروش نوشیده ز شیرش وان نور شدش نوش. های های نصیب کند به جلال این شب وصال همه را که زندگی همین 2 روزه بر ما نوشتن. دیو آمد بر پری چنبر زده کوره زر را به خود آذر زده بی خود از خود در کشید و لب گرفت تب در افتاده به هر دو شگفت. خود پری آن دیو را مست آمده نار پستانش ورا دست آمده آن کرشم کفر و ایمانش بسوخت ناگهانش در برابر دست و پوخت. دخترک سیلی جانانه زدش میپذیرفتش و میکرد ردش نر بدان ماده در آمد با زور چشمش از شهوت تن آمد کور. پری و دیو به جنگ افتاده برشان تیر خدنگ افتاده دیو از آن شهوت و لذت مرده شیر پستان رطب از لب خورده دخترک قنج زد و شیدا شد شهوت دیو در او پیدا شد. ناگهان کرکسی آمد پران جیغ بر دیو همی زد که بران خنده کفتار زد و پیش کشید دخترک خواست سوی خیش کشید وان شغال آمد از سوی دگر دختر از راه همی برد به در گرگ یک باره گرفتش در کار رو بهش داد به ناچار به مار کار او ساخت چنان دیوانه تا برانگیخت به خود دردانه. گفت از مهر تو هم آواره مهر تو کرد چنینم چاره مرگ دیوان است و من جفت تو هم زنده گشتم تا که هم خفت تو هم. دخترک گفتش که من مفت تو هم تا بیفشان در او آتش تر کوره سیم در او آمده زر کار خود ساخت بدو یک باره لذتی برد از آن مه پاره. دیو هر بار به سرمستی رسید یک چهره جانور از وی افتید. کرکس روباه مار شغال گرگ کفتار چهره هر یک شو به سرسام گرفت کرد نفرین و به دشنام گرفت. گفت خود آینه ای دوشیزه در تو دیدم رخ خود پاکیزه همه جان آینه ای دیدم خیش دیویم رفت چنانم کس پیش. روی گرداند و دلش هری ریخت رخ یل دید و به جانش آویخت شد به 100 رنگ و به شور آمد باز تازه گویی که به وی مهر انگیخت. مرد جنگین از میدان برگشت نوبتی چند به دلبر آمیخت. های جوانی رفتی و یاد ما نکردی و نشد دمی که یادت نکنی. تا گرفتم تو را به خود انباز یادم آمد دوباره از پرواز هرچه پاداش میدهم برگیر تا رها کردیم ز چنگ گراز. راز سربسته ایست میدانی که این نهان ماند از کسان این راز. باز کی میپرم چنان چون باز تا شبی باز آیمت رخ باز. چار اسب کی روم به سپهر باز پرواز آیدم به فراز. بر تو من گفتا که عاشق بودم سر به جای پای تو می سودم دیدمت باری 2 3 در هر کران گه شناور گه به پروازی پران. روزگارم ناامید از خویش کرد تا پریدیوم به جادو کرد سرد. خوش به آغوشم فتادی همچو بخت وه سر آمد بر سرم آن روز سخت. کام دل میخواستم دادی مرا پایت افتادم که افتادی مرا
شد چو آغوشم ز اندام تو پر، گر گرفتم تا زدم خود در تو گر. گشنی مرد و پری رفت شبی، نه شبی هر شب با تاب و تبی. نرکی از ماده خود میشد سیر، شیر نوشیدش و نوشیدش شیر. دخترک رنج ره از یاد ببرد، دل بدان جفت دل آشفته سپرد. چند زمان میگذشت نمیدانستم، عشق است و دلدادگان جهان فراموش میکنن. تا دختر خواب خواهر دید و کنار مردش از خواب پرید. یادش افتاد آن دو خسته جگر، در وای و تشنگان دو برادر، شکسته پر و بال فتاده در گودال. دخترک پاک ز خود رنجیده، خواب خود گفت ولی سنجیده. برزوی بهادر شورید چون از جدایی شنید، گویی جانش از تن برود راه دختر بس، که تو بدین نازکتنی چگونه این راه درشت می روی. تو قله نشین، تو پری، در این درندشت یخ زده، چه دانی پی چه در کدامین راهی؟ گفت پی هر دو برادرم که جهان از یادشان برده، و بتر از جهانم اگر من نیز فراموششان کنم. کلاغی خبر آورد بندی دیوانه ترین دیوند، آن 7 خط در مغاکی نهان، در دژ یخین از سیاه دژ. دلش ریخت دل باخته، رهایی از بند 7 خط. پی ناشدنی جان مگذار، از یادشان ببر، ورنه رخت تنت می سوزم و سر چاه بر تو می بندم. گفت بلادور سنگدلی از کجا آموختی، و رشک به برادرانم از کی، که به مردم چهره بر من دیوتری از آن که پیشتر بودی. دل شده نالید مرا با دیو ره 1000 فرسنگ است. آنها به نعره و دشنام زنده اند، من به تنهایی خیش. آنها به کین جهان و من به مهربانی تو. تا دردانه درد نامه خواند از برادران که بر دیو گروگانند. دگرم باز نبینی برخیز، از تو و مهر تو گشتم لبریز. ترسم آری که گرفتار شوم، دل دهم بیش و در این کار شوم. دو برادر بروند از یادم، وه که پیمان نشود بربادم. دختر نامه بیرون کرد که بر تیر نشسته بود بر درخت سخنگو، و آن کاغ کلاغ، خطی پریشان از سرخط پریشانی، دیو 7 خط. من بهای برادران خودم، بار ایشان کشم نه آن خودم. دیو خواهد مرا به دست آرد، بسپوزد کم بیازارد. پیش دیوان کشد در آغوشم، بکشد چون سبو سر دوشم. در خیالم یکی چو خود سازم، تا در آغوش دیوش اندازم. دست دیوان به وی دراز کنم، قفل و زنجیرشان چو باز کنم. بهادر هراسید که بپرهیز و بگریز از دیو. تو خوب رخ که مرا جانی در ستیز میاویز، و بیا ته این چاه زندگی کنیم. این چاه دمکش که هر رگش با تو میزند، و هر دمش چکه چکه بر تو میجوشد. خنده خنده به بازی گفتشان صرف، مرا که جایم بر تارک تاراست چه به چاه. روزی پریدی اگر تا ستیغ تارا، مرا میبینی ورنه تو و چاه، و من بر ستیغ خیش تارک تارا. دل شده شوری تو 7 خط ندیده ای، چشم در چشم تو خواب می کند، افسون این رخ چون آب می کند. جان تو در شیشه دست اوست، تنت از تب بیتاب می کند. دست از بازی بر نداشت بلادور، من روانم چو آب پاکیزه. دیو داند چه هستم انگیزه، داند از وی نشوم آبستن. دست من سخت تواند بستن، هم به خود مادرم و دوشیزه. هرگز از وی نکنم دریوزه. آب گیتی همه از مهر من است، می چکم گرچه بسی چهر من است. جوان نالید ببینیش از ترس پیر می شوی، زهره می ترکانی و جان سیر می شوی. گفت بلادور من از خود آینه ای می سازم، بگیرم پیش چشم او تا بدان خود بینی. زهرش آب شود، جان بپردازد و در خواب شود. در عشق نگنجید و در خرد ندید. گفت چند روزه گرزی بسازم با هم برویم. دختر گفت مرا بسازی یا گرز، تو را بس نیامد هرچه ساختی. جوان در وی آویخت. دختر گفت تو بودی دیو قلعه گیر، قلعه گرفتی و در وی شدی اسیر. تو همان مرا بساز، گرزت پیشکش. بازی و تنازی بود و دل نمی کندند. خلاصه عرض کنم خدمت خانوما آقایان خودم که بیخبر از دنیا به هم جفت شدن.
بار دیگر آن پری ناکار شد تا دلش از مهر وی پربار شد. ای جدایی خود نبودی کاشکی، از جدایی گفت و کارش زار شد. گفت دختر که گرازم تو شدی، گرز آهختی و رازم تو شدی. کاش این راز بماند پنهان، که همه ترسمت آری بر جان. جان رهاندی و رهایم نکنی، جان من عمر به پایم نکنی. من تو را یار همیشه نشوم، چون شکار تو به بیشه نشوم. خوب پاداش گرفتی برخیز، بگریز از من و در من آویز. جوانی را دیدی بپرس کی رفتی و کجا، ما که ندیدی. گفتش بهادر دل من از تو پر از آواز است، این چه رازی است که در این راز است. بیرون همه جا طوفان بود، ته آغاز و سر پایان بود. بلادور برخاست، شکارچیش مست خواب بود. ران گوری بر چنگک اجاق خون می چکید ازش. دل دختر لرزید، دانست آهسته نهانی رفته، از زیر سنگ هم شده شکار آورده. گفت اسیرم کردی، برادرانم چه؟ تمام تن پوشید، همان مردانه و تیغ افسار. بر سر چاه آمد ببیند شکست کولاک و راه رفتن هست یا نه. هر سو نگریست مثل هم، نه بیش و نه کم. چرخی زد و برگشت، چاه کو؟ همه جا سفید، گم شده بود زیر برف، حتی جای پای خودش. پس بهادر به چه نشان در چاه بسته پیدا می کرد؟ هراسان شد بلادور و ندانست کی دور افتاد. فغانش به خودش برگشت، گشت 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 و ته چاه به بهادر نرسید. اما تیز بود گوش پریدی به جهی، سم بر زمین کوفت و در هوا برجهید و ژکی. ترک وطن تا کی کنم، درد غریبی پی کنم. درمان دل با می کنم، نالیدنی چون نی کنم. بار غمت چندین کشم، باری چنین سنگین کشم. تیری نشسته بر دلم، تا کی دلی خونین کشم. میرفت بلادور بر جاده کافور، درماند و ندانست از این گره کور. هر جاده رها شد تا رفت کمی دور. گفت همه جا چون هم، میروم به سویی که نمیدانم کجاست. برف رفته رد هر پایی، که میداند کدام است 6 جهت یا 4 سو. ناگهی از دل گردباد آهویی سویش جهید و ایستاد دم زنان. دل بلادور گرم شد بدان آهو چشم، و آمد بگوید زها زه بدین رعنایی. که جرقه زد در یادش آن جادوی پهلوان فریب، که هر دو برادرش را پی خود برد ناکجا، و بهادر یل را قلاده به گردن افکند. خود را نالان ساخت بلادور و بیانداخت. در دل گفت مگر این گردنه دیوان است. سایه‌ای چند ز دیوان دیدم، هر یکی چون دگری دیوانه. 7 خط دیو مرا می‌خواهد، پس ندارند به خون پروانه. قلعه‌ای در دل کولاک نهان، کنگر چند برو دندانه. راه بر قلعه ندانند کسی، مگرم دیو برد بر شانه. آریان به که به پرواز برند، بر سر قلعه این افسانه.
پریدی به جهی در گمان همان پهلوان کشی که تا سر چشمه می برد و تشنه بر می گردان ورجه ورجه کنان و جهان جهان بر سرش رسید بوی کشان. یعنی در جامعه جنگ آماده چه دلاوری تناور بدین شمشیر افتاده بی سپر از راهش میکنم به در. های بینوا برخیز و پیم بیا پشتم سوار شو که منم در هوای تو. دختر نالان دست در کش و یالش برد و نرم پنجه در شاخ فریبایش زد، چنان که آهو پنداشت به دامش آورده و نگو آهو در دام میکشید. تا یک بار شاخش فرو پیچید و گردنش بتابید و خود در پشتش نهید و بینداخت و تنگ بست و قلاده در گردنش افکند و دهنش برافسونده است. آهو جیغ زنان و سرکشان شدن پتیاره‌ای که بود. دختر غرید پتیار دم مزن که دهانت بستم تا 3 روز و گردن مکش که تیغت به گردن است. چه کردی با آن هر دو پهلوان که مرا برادرند؟ پریدی به جهی به خود پیچان ور جهی تا سوار خود بیفکند. بلا دور چنگ در گیسوان یلفری بکسد که اسب من باش پتیاره که قلاده به گردن داری و کپلک زیر تازیانه گرفت که رها نمی کنم تا نهانی همان مقاکم بری که به افسونگری پی خود 2 برادرم را بردی. سواری ده مرا پریدی به جهی که فرسنگ تو را چشم بر هم زدنیست و یلان را نیک سواری می دهی. زبان لال کن بر هر افسون و میندیش بر فریب که راه گم کنی یا از هوا بیندازی که اگر به 100 شماره رسی زمین یا هوا شاه رگت بزنم. پریدی به جهی به شیهه صبحگوبان مادیانی شد خوشیال و سرین و دختر چندین تازیانه زد بر کپلش و گردنش مالی تا رهوار شد و چنگ در یالش زد که هاش تا به هوا برخاست. و پتیاره خوشش آمده بود از آن سواری دادن و شماره دیر میشمرد تا سر 100 وای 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 در نهانگاه قلعه فرود آمد. کولیجت دوان آمد با اشک یخ زده و دامن دختر بوسید که دیو دل افکند. گفت دختر یار منی تو که سوزن در راه دیو میریزی. آن شنیدی ز پریدی به جهی که چو من ساختندش ز بهی زیور و پیرهنش همچون من بوی خوش بر تنش و بر دامن هر که دیدش همه پنداشت منم خود بدان زیور آن پیرهنم تا فریبند یلی با تن او جامه افکند و دمی شد زن او چون عروس آمدش او را خشکید مرد داماد و به اشکش خندید گر توان ساخت ز من همچو منی من نسازم ز چه با پیرهنی. گفت کولیجت این است پیرهنی پوشاندن این چموش را و این است پیکرک یخین که بدان سایه پندار تو را می سازم به بستن چشم کهتران. دختر کمان ابرو کشید بر پریدی و جهی که برخیز و زیبا شو به جای من تو پهلوان فریب که باری خود را چون من ساخته ای. گردن بی قلاده نمی بینی مگر بار دیگر چنین کنی و در دیوان افتی که تشنه منند تا یکدیگر را ریشه بخشکانید چنان که در گوهر شماست. دیو از من شنیده نادیده رختی آمد تن تو را چیده لب به جنبانی خفتی و خفه به افسون قلاده و یوغ تا جاودان به گردن داری. پریدی به جهی سر در پایش نهاد تا 3 روز آمدم به فرمانت هرچه فرمان دهی منم آنت. خبر افتاد که دلبر آمد خود همه با گل و زیور آمد. در خود افتاد پریدی به جهی گشت ماننده بدان سرو سهی گر نبودی به گلو چنبرش کی گرفتی به جزو یک سرش. دلبرم مازه همه پنهان شد وان پریدیو به ره تابان شد. قولکی آمد و از دلخواهی برد بر دوش بت درگاهی بوق و کرنا همه بر وی برخاست جشن دیوان همه بر وی آراست. 700 دید که بت می آید
کین انگیخت همینم باید. دید برگردن او قلاده، نرچه دانسته کار ماده. دلبر آمد تن خود عریان کرد، کام دیوان همه را آماده. هفت سر تند خروشید که هاش بر من آرید بت عاشق کاش. هفت رخ دیو بدان خرزه نر در سپوزید به کام دختر. گفت دیگر نکشم ناز پری، چون فتاده است بدین در بدری. نکنم مهر تو را در یوزه، میکنم روح تو را در کوزه. ترس من بسته لبت بر نفرین، بند بکشا و ببندان پوزه. لابعت کو که برندت چینست، کارگیتی همه دیگرگونست. آمدی بلکره ها سازمشان، از سر دار بیندازمشان. ور سیه چال و یا در قفسن، سر بر خاک بیافرازمشان. بازیش داد که چونی از می، کی بدان ناز مرا پرسی هی. کان طلسم است بدیشان تا کی، گویم آنگه که درآید گل نی. پری دیو جهی هر بار لب جنباند، قلاده بر گردنش خفت آمد و اشکش در چشم دوید و به وی خندیدند و دانست روسبی کردن زنان را مزه چیست. دیو پیچیده بر او همچون مار، اژدها رانده پی گنج به غار. بار دیگر به وی آمد از پی، که تو را چشم براهم از کی. کولیجت به آتش یخ سایه دردانه بیرون کرد، می کشیدش با نخ. پایان چند مشنگ افتاده، سایه ماه به چنگ افتاده. مهتران در برشان پیکر یار، کهتران باد به کف در پندار. بر سر سایه به جنگ افتادن، هر یکی منگ ز بنگ افتادن. کولی آواز به پندار آمیخت، درد دیرینه ز دل بیرون ریخت. دشت رسوایی زن چند زنی، خوش ولی خود به تماشای زنی. اژدرت آمده در تن بیدار، تشت ترساندن اژدر نزنی. هفت خط باز گرفتش در کار، گفت تو نقطه ای و ما پرگار. جفتگیری با تو هم خوشکام باد، نام دوشیزه ز من بدنام باد. این خیال خام می پختم به خواب، آن همه حسرت ندارد این جواب. من تو را رسوای عالم می کنم، و از رجز پشت فلک خم می کنم. دو سه دیوی به تماشای پری، که درآیند چو وی شد سپری. دختران چند به خود مهمان کرد، هرچه را آمده بودند آن کرد. مست دیوان پری کام پرست، کام میداد و همه دیوان مرد. بین دیوان همه جنگ افتاده، خوب زنگوله به زنگ افتاده. نر به آهو چو پلنگ افتاده، شهدشم ما چو شرنگ افتاده. سوس دیوان ز پری دیو جهی، پایش افتاده و بی جان چو رهی. خواست با ناز ز جادو شیزه، کام داده همه را دوشیزه. همه در پایش او بر سرشان، خود شکسته همه بال و پرشان. تا بپیچید و ز خود شد ناگاه، یک سر رفت از او آن رخ ما. هفت خط دید و نشد چشمش باز، خود ندانست که چون است آن راز. باز غرید پری دیو جهی، ناگهش رفت همه بی گنهی. رخ بگردید و به خود آمد باز، کینه باز آمد و آز و تبهی.
وان قلاده بفکند از گردن. 7 خط تیغ گرفت از آهن، ناگهان هرچه شدش یاد آمد. همه پندار و همه باد آمد، دیو مردان شده از راه به در، پهلوانی همه را داده هدر. وان پریدی و جهی جیغ زنان، که همه سود وی آمد به زیان. گفت روزی سه بدان فرمانم، پس از این رنج نمی رنجانم. گفت دیوش ز چه بر تو گرمم، بود نیرنگی و بادا شرمم. 7 جان بردی و نیروی تنم، میزنم ور به خروشی که زنم. این همه مست تو افتاده، نیمه جان یا 2 تن جان داده. سستم و تیغ نیامد در دست، ور نخواهم که به تیغت بشکست. بنگر از روزن کین برف برید، گوشه روشنی روز شکید. وهم مبادا 2 اسیرم رستند، لشکرم بین که همه سرمستند. القصه چرت دیوان پاره شد، 7 خط چون کرنا خروشید. به غوغا و فغان جنگ آراست، به هر دیوی که شد از جا برخاست. اینها را همینجا داشته باش تا برگردیم به 3 روز پیشتر که بلادور به تازیانه بر اسب خود پریدی و جهی به هوا برخاست. ای پریشانی پریشان توام، از چه بیگانه ز خویشانم کنی. از درویان نیستم کوشی ز چه، تا یکی همرنگ ایشانم کنی. من پشیمانم ز یک رنگی خویش، از پشیمانی پشیمانم کنی. نشسته پشت پریدی و جهی، بلادور قلعه دید. از آن دور قلعه قد درختی، درخت قد بوته ای، بوته هم چند نقطه ای. تا رسید نزدیکش، قلعه قد کوهی، درخت قد قلعه ای، بوته قد درختی. خشت خشت کاخ از برف، شجاع شگرف، بر شاخه ها یخ است آویزه. دید آوخ آوخ دیوان میپرند عین ملخ، خوراکشان همه یخ یخ میپزند در مطبخ. 7 خط میان ارگ، 7 سرش تاج تگرگ، نشسته بر تختی از غروب همچون آیت مرگ. کولیجت جهی آراست و جشن دیوان شد. گفت کولیجت بهترین هنگام که همواره 100 نگهبان بود این دم هیچ، که دیوان پی پندار تو رفتند. در آن دهلیز می رفتند، در آن تاریک، آن از پس و این از پیش. ریسمانی هر سرش دست یکی، پیچ در پیچ مغاک پیدا شد. دختر سرود منم آن کولی وش، که کولی از من در به دری آموخت. مادر و پدرم 2 سرند بر درخت سخنگو، و من از ایشان خیزاندن مرده نپرسیدم. گفت کولیجت افسوس چه دارویی بر این جهان، که زندگی از وی گریخته. گل سوری مویز تاک، می رز انگبین کوه، انجیر دامن بادام دشت، غنچه عناب پسته در بسته در هم کن، با شکوفه یاس و نار آبدار و شیر دوشیزه. این نوش دارو بنوشان تا بخیزانی. اینها را همه در خود جوی ای آبرخ، که مرده به خود زنده می کنی. تو را در آینه دیدم و مرا جانی. کرنای جشن آمد، هرچه باید گفتند از راه و چاه و دهلیز و مغاک و درهای نهان. کجاست اسب کجاست تیغ افسار، چیست هنگام شکنجه هر روزه، کدام سنگ بر چه میزند افروزه. دردانه و کولیجت را سخن یکی شد و هر کسی کار خود دانست. دختر گفت دیدمت در آینه، دل تو جفت من است. میرفت بلادور
بر دخمه چون گور نه هیچ در و نور در گوش وزیدش چون وزوز زنبور گه خنده کفتار گه ناله شبکور از بلا دور دخمه روشن شد، غار تاریک باغ گلشن شد. چه میبینم؟ وای! خنده از چه گریان گریه از چه خندان در دخم دو بیجان در وای و تشنگان پیچیده به زنجیر بربسته به زندان سوزن همه بر تن سوزن همه بر جان دهان و چشم بسته نه دیگرشان فروغ است دو پا در کند و زنجیر مچ و گردن به یوغ است شکنجه مرده را چیست مگو دوزخ دروغ است از جان همه جوشید زارید و خروشید ببرید به شمشیر بند از دو زمینگیر زنجیر فرو کند از دو یل خسته زارید و فغان کرد بر آن دو شکسته سوزن همه چون تیر بر هر دو نشسته پس برهن جان شد چون سرو روان شد افسون به لب آورد از یکی به آن شد گیسوی پراکند سوزن همه برکند مست تن خود بود قران چو یکی رود هر زخم که می جست با اشک ورا شست دارویی برساخته از اشک چشم بهترین درمان هر پیکان خشم وه چه دارویی همه آه و فسوس چون دم جان بخش آوای عروس گفت گذرگاه شما رود و کیسار و ده و بیابان بود کی راه شما را پایان بود پس این بار دیده بودشان آن یکی دمان این شیدان از قله های خیش بر دو خواهر نگران هر چهار را به هم گذران پس این بار دیده بودشان آن تبدار این بیتاب و اکنون این خموده آن در خواب گندمی برشته بیرون کرد و جویی تافته که جانا از باغ پردیس داده بود آمیخته با شیر و عسل و انجیر دامن عناب دلخون و می مستانه و نار آبدار که با خود داشت هر کدام این با تن خود گرم کرد زان دگر یک در دل خود شرم کرد لرزان ز نگاهی خون گرم شد از وی آمد ز دلاهی اینجاست کجا کی پنجه به هم افتاد این گفت به دل هی تا برادر اندکی تیمار شد رگ زد و جان و تنش بیدار شد وای به کدام رو نشان بدهد چه کند که دلی نشکند به کدام پیش از آن یک برسد که نرنجد دو گوهرند این دو برادر هر دو را هم چشمی و آز بر خواهر ناشکیبا و دندان بر جگر دخترین آتش بر خود تیز کرد هم به خود انگیخت هم پرهیز کرد پس جامه بیفکند بر خام ز پازند وان مرده به جنبید بر آن مه دلبند این یکی خواهان شده بر دخترک آن یکی رنجید و رفت آن سو ترک این کشید و خواست در بر آورد کار آن را می کشید این یک سرک آن سیم برآمد شد جفت به دوزر آمد به برادر دوشیزه چو همسر دردانه و شیدان دو پیکر و یک جان این گرم به دو گشت وان بود هراسان در وی نبیند آشفته و رنجان نی غلغل خیزد از درگه دیوان با سر ز در آیند چون غول بیابان بگیر از من کناره نمی آیم دوباره اگر آید کسی چی مرا باشد چه چاره مرا بیند بر تو ز تن افکنده شاره در بست و کلون کرد آغاز جنون کرد وان بخت سیه را
بگسست و نگون کرد با شیر در آویخت تا وی به خدا هیخت جان تا دهدش باز از ناز نفرهیخت دانست که در وای میدید و برانگیخت چون ناز بسی رفت شیر و شکر آمیخت پیچید برو تنگ تا آتش وی بیخت چون کام روا شد برخاست تشنگان دشوار جدا شد چون پیکری از جان افتاد و دمی خفت آسود از او جفت دوشیزه نگه کرد گویی که گناه کرد دل برده ز دروای می گفت به دل وای دیدم که نهان دید دزدانه و رنجید دوشیزه ز جا خواست تا رفت پی یار چون سرو روانی اندر کف او نار نهانی دیده بودش به مهر افزوده بودش به وی جفت همیشه به دریا و به بیشه بسی گرم می وی فتاده در پی وی گفت دختر که مزن بر من نیش میکشی پس که من آیم در پیش گر مرا خواهی چرا بازی کنی بر حریفت پای اندازی کنی زودتر میخواستی میآمدی خود نیایی در نهان گویی بدی در وای دهنگشت آورده چنان مشت گویی که همین دم خواهد که ورا کشت ای که میزنی نیشم دریاب بی خود از خیشم خواهی ارز وی بیشم راندیش چرا پیشم تو را کار میانگیز مرا هستی و بد نیست بیا پاداش خود گیر اگر هم آمدم دیر او را به بر آمد تا گرم تر آمد به نوازش گفتش که سر آمد تن زنده بدو شد چون آمدشان هور باز از پس رنجی مهمان چنان سو رگ رد شد دوباره دل گشت سواره جنبید تن و جان دیو از شکاره در وای و بلا دور چون شیر پی گور بودی چه کرشمه ای آه و نباچه افتاده به بازی دلبند نوازی این گفت چه لوسی آن گفت عروسی گفتش که چه پیگیر هرگز نشوی سیر گفتش که به پیکار خوش میبریم بار تا تنگ گرفتش بوسید لب یار یادش نز مرگش انگار نه انگار هرچه میخواهی بدم تا باورم نم نمک گویی ز چشما باورم آه کم کش من تو را بودم بسی گر نباشی من کجا باشم کسی حق مبارک گرداند این مجلس سور بر هر که به هم رساند این دو پاره نور غم نباشد به چشمی نم نباشد رنجمان از هم نباشد چه عرض کنم دو خسته جگر در پای دختر خفته با زخمهای خود دختر بیخواب سوزن بر سر تیر می نشاند نگران که دیوی از در نرسد و ندانست که مغاکبانان را بدان پتیاره مغاک از یاد رفته است دوشیزم و زنده منید مردید و خود زاده زنید زادم تانو به خود گرم می کنم دوشیزم و شرم می کنم دو برادر خواب دیو می دیدند دختر را در سر گمان پریدی به جهی از سنگ افروزه آتش کرد ران گور نمکسود بیرون کشید و دلخسته خیش یاد آورد برزوی بهادر را که به بازوی وی رهید از دیو رکیک و دلش بر وی زد که از او واماند دلخوش که برادران را نه آگاهی از وی است که از ایشان بر جان وی می ترسید به بوی شکار دو نیمه جان چون سگان بر استخوان برخاستند و تا خون گرم شد بر سر دلبر به جنگ افتادند تنور تن گداخت تشنگان در وای را باد در سر افتاد
به کرشمه رمید بلادور تا کدامین گیردش به زور. کار با پنجه و بازور افتاد تا دمان تنگ بلادور افتاد. پس صد و بار دیگر پیش کشید گرگ خونخوار پی میش کشید. جامعه صبر درید ناز دلبند کشید پیرهن شرم افتاد بند آزرم برید. تک بود و یلان جفت با خواهش هنگفت. پیچیدند یک جان و دو تن ماد شیر باد و شیر افکن. دختر این شرزگی و سهش میسنجید. دو هم چشمی دو بدخوی دو یل اندر یکی کوی. دو هم زوری دو خودبین دو تندابی دو یک جوی. ز تو سوزان ترستوی تو بندی بر یکی موی. مرا خواهی بیا پیش اگر بهتر زنی گوی. از توفیدن دربای دمان هوا به دم زدن افتاد. دختر به کرشمه گفت گیسوانم پریشان نکنی. نر شده ماده پرست بیمه از وی شد مست. هر دو نر ماده به دست آوردن ز یکی جام دو مست آوردن. در جوشش و تنش خویش تشنگان را یاد آمد قربال آتش خورشید. خوی کرده دختر گفت مرا نسوزی. مست او مست به دست آوردند پشت غم را به شکست آوردند. دختر را دل استوار شد که کار ایشان ساخت و همان شدند که بودند از پیش. گفت از پری دیو جهی آن آهوی پهلوان فریب که چون خود ساخته و در دیوان انداخته. برادران فریاد خشم از جان کشیدند. دختر از دیوان گفت که به سایه پندار وی هوس می‌بازند. برادران را دشنام آمد بر هر که پندار وی در سر دارد. دختر خندید که خود را ناسزا مدهید. دل دلبند میتپید که آن سروس شد و دیر نماند که افسون یوغ از پتیاره میرود. پیرهن جانانه بیرون کرد که نهانی از باغ پردیس آورده بود. به بوی پیرهن دو برادر زنده شدند چون پیکری به جان و تنی به روان. گفت جانانه ز من بار گرفت بار از من به شب تار گرفت. دیوشان باغ زبون می خشکاند جان به تن آن تن تبدار گرفت. سبزی سرو به جانش افتاد رخ او رنگ ز گلار گرفت. و که چه زاید مادر گیتی بی دما و دم. برادران را هوش به سر باز آمد هر یکی بر خود غرید که دیو را چه رسد راه در باغ پردیس برد. توفید در وای دمان چگونه بدین مغاک لغزیدیم. چگونه به بند تن دادیم و خاموشی گزیدیم. خروشید شیدان تشنگان که چگونه دل افسردیم و جان پژمردیم. چگونه در دل خود مردیم. دختر گفت جنگ بزرگ در پیش است. کولیجت رسید سراسیمه که برف ایستاد و گوشه روشنی زده و دیوان از جهی سستند. دختر گفت بپوشیم. آمد که پتیاره رخ بگرداند و دیو برخیزند. ره یافت تشنگان در گوشه پابست چون راه گریزی بر دیو و دد و مست. سر برد به انبار در وای و دری خست راهی به رهایی از گوشه بنبست. این جامه های آتشین خود باز یافت و آن زره سیم بفت خود. دلبند را بر تن پوست ببریان خوشنود ببریان که نکرده در این زیان. هر سه بکین برخواسته بر دیو جنگ آراسته. این رخش خود گرفت و آن توسن خود اسب آبی سر آورد بر پای بلادور. پوشید تشنگان آماده پیکار گرزیش فراهم آتش دم و گوسار. بر خشت و کمان رفت در وای و بپوشید تیرش همه سوده با نیشتر ما. یکی گرفته گرز گران کمان چون آن ابرو کمان. آن گرفته در کف زوبین بر ابرو فکنده چین. بین ترکش بسته ببند گیسوان کرده کمند. کوهی رسید آتش از یخ انگیخته که افسون یوغ شکست. پری دیو جهی به خون می جوشد و دیوان مستانه در هوا تیغ می زنند. برف ایستاده دوزخ یخین در آتش بود. گفتند به دشت باید شد که جنگ دیوان است. دیو حافظ آن با تیر و کمان زیر پا اسبان پران چمان.
ما بر این پرده پندار که ایم، جز یکی سایه بیمایه نیم، جز نگاری به یکی چرم لطیف، نی جنبان که بدو ساخته ایم. سخنی چند همه طوطی بار، می نماییم که خود فاخته ایم. نقش ما یک شب بازی گیرد، روز فرداش که پرسید که این. پرده می افتد و ما نابودیم، جان به صندوق عدم باخته ایم. دلبند نشسته توسن آبی، شیدان سوار سمند آتش، دمان بر باد پای بور. بلادور در نگریست که برف بیزور شد و روشنی از ابر سر کشید. دانست دیوان را نیرو کاست و برادران را افزود که پری دیو جهی به جان ستانی کار خود با دیو کرد و 7 خط بر خط آخر است. دختر را دل بر آرزوی برزوی بهادر لرزید، ور می دانست رشک و خودبینی برادران را هم. آری از باد و آتشند این دو برادر، این به تن تند باد و آن آذر. دختر را دمی خواب در گرفت و درخت سخنگو دید. گفتش درخت سخنگو وک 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 وک، ای همیشه دوشیزه که جهانت در پیند، از تو درختی میزاید سرسبز و سربلند، که همواره چراغان است. وک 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 وک. دوشیزه از خواب پرید، چشم گرداند، دید برزوی بهادر را که می آید، چهره دیو بر خود ساخته، گرز بر دوش. دختر با خم موی خود به بازی افتاد. این است بهادر، از مهر دلش پر، در کشت و شکار است هر دم زدن خور. گشتم چو شکارش بارید به من دور، تن دادم اشاری زد تا به تنم گر. برادران گیج که این ژنده مرد پیاده کیست چون این برز و دلیر؟ گفت دختر اینک آمد یار من، خود مرا دل داده و دلدار من. قامت مردانش آمد پدید، چهره‌ای بهتر از او گیتی ندید. چهره دیوان به خود برساخته، جنگ دیوان را چنین آراسته. او پیاده من سواره میروم، جنگ دیوان را هماره میروم. برادران را رشک برخاست بر آن یل های، بدان دلشنگه تا ته کار دانستند و هر یک را رنگ رخ دیگرگونه شد. گفتند خوش آمد و چه باک، بهل ما را سومین برادر باشد. بهادر رخپوش دیوانه از خود برداشت و برادران ستودند بدان استواری خوبی. این به زبان بود و در دل می جوشیدند بر جوان که دل برده از دلبند. به ناز گفتش بلادور چهره دیو کن تا دیوکان در فریباری، ورنه مرا به فریبی و جنگ دیو فراموش کنم. برادران گفتند زه و در دل چیز دیگر گفتند هی، چشم ندارم دیدن آن که جای من گیرد. بمان تا شیر شود و پیش افتد و پشتش خالی کنیم و به چنگ و دندان دیوان دریده شود. ناگهان برخاست خود جنجال دیو، تا در آمد 7 خط اندر غریب. دیوها اندر هوا پران شدند، آتش افروزان و دلدوزان شدند. بهادر دلبند پنجه در پنجه، دو برادر هر یکی بند استوار کرد. 3 توسن جنگی بیتاب، گویی 3 دیو پرنده، هر زمان بر می جهیدند و در خروش. نعره از جان زد دیو که منم دیو خدیو، و سپاه هم بنگر همگی شرزه و نیو. تیر و شمشیر از یخ زره و خود و الخ، جامه ها بر تن چگرمه ها، پیشانی پر از سگرمه ها. افروخت چیدان تشنگان، دوید در باگ دمان. این به غریب آمد منم وزنده طوفان، آن غرید منم رخشنده تابان. پیکر کولیجت از هوا پیش پای دختر افتاد، شکم دریده خون روان از هر رگ. در هوا پران همه پتیاره ها، لب پر از دشنام و از بیغاره ها. دختر بر خروشید و گیسو پراکند، مردم از چه بمیرند در جنگ جاودانگان. سر تیر آهن زد همه در روغن زد، بست با تسمه و نخ آتش انگیخت ز یخ.
سوی هر دیو افکند برنشسته به نبند خروشید پاداشان کسم که سر 7 خط به پایم اندازد سرافراخت آن گرزمند آتش خو جهید آن توفنده نهان تا ابرو کمربسته بهادر جوشید گرزمر کارش بسازد از نخست خود چنین گفتی و پاداشم به توست. دختر یک تار گیسو وی را بخشید. جوان گفت تا مرگ با من است. برادران جوشیدند این به تک در دیوان زمینی افتاد آن سه بر هوا تیر افکند توفنده و تابان در بانگ و تشنگان بر هم زده دیوان شده ترسان شده بر جان نالان و هراسان برزوی بهادر به کلنجار جنگی و به هنجار پیچیده به دیوان کار آمدشان زار یک سو ناله آوخ یک سو زدی بخ بر هوا دیوان کمان کش سوی زمین بر زمین دلبند و برادران تیر افکن سوی هوا هر دیو به تیر آتش چکه ها شد از باران چه کنم چاره نشود جگرم پاره دم تیری قد قطداره مردم انگاره خون من به زده فباره تو بگو چاره خل شدم خلتر مثل خلواره چاره چمچاره دیوان بهادر را ندانستند که دیو باشد یا نه هر یکی به وی آمد گرزآور 10 از ایشان به پای دلبند افکند دیوان پا به گریز جفتک بران و شلنگ انداز چاق و کوتاه و لاغر و دراز پیچیده بلادور با آن همه مزدور چشم همگی چار جان همگی کور دربای و تشنگان سوزان و فروزان افروخت جان این آن یک شده توفان این سر بهادر آن سر دلدار در جنگ نابکار تیرهای آتشی از سرکشی قلعه در آتش به هر سو سرکشی ناگاه از هوا تیری آمد آتشی چون نیش مار به بلندی نیزه‌ای و بهادر را تا پر در جگر نشست جهی از خوشی جیغ کشید جوان یک گام پس یک گام پیش سرنگون بر جای افتاد دیوان ولوله کنان در وی افتادند به دریدنش دردان واگان و مویان تیغ در کف بر ایشان تاخت تا به هر سو گریختند جوان در برآورد و از دل خروشید بر برادران که خوشنودی نهان نکنید شما خود بین که کار شما بود از رشک بدین نیک رخ که با شما همتا گرفتمش گفتند خوشنودی نهان نکنیم که تار گیسویت یک روز هم نداشت ور کار ما نبود و از کمان پریدی به جهی بود در هوا پچیاره شادیان جامه درید و 7 خط پشت وی جهید از پسش در بغل آورد و سپوخت روی گرداندش و لب با لب دوخت به خنده دیوان هر جا به کمین از پشت هوا تا ناف زمین برخروشید 7 خط سوار منم شما را مرگ مراست دژی از یخ تختی از غروب تاجی از تگرگ بر دلاور گریست دوشیزه خون وی شست اشک پاکیزه گفت از این خواب که شوی بیدار مهرت آمد به جانم آویزه دیر بود و بهادر نام دلبند بر لب سر بر زانوی وی ور پرید و تار گیسو با وی
دردان شیون کنان و فریاد خان گریبان درید و رخسار خراشید و گیسو پراکند. زارید و فغان برداشت سوی مرگ، میخواست آن تن خونین از وی باز گرفت. از جان جوشید که از این خواب بیدار شود. و رستاخیز پیش نتوان انداخت. تا بیایی چه کنم من، چه کنم گر تو نیایی؟ رخ نمودم که بمانی، کی شود رخ بنمایی؟ با تو پاییدم و دردا که نیایی یا نپایی. غم نباشد به چشمی نم نباشد، زخم بی مرهم نباشد، بر دلی ماتم نباشد. جدایی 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 جدایی، نیاید یاری را از یاری جدایی. دیوان بر دردانه یورش آوردند، برادران خوکشان را پیشان بستند. دردان گریبان چاک خنج بر گونه کشید و گیسو برید، گویی از چاک سینش آفتاب زده. این است بهادر از مهر دلش پر، در کشت شکار است هر دم زدن خور. غرزت چو مرا دید تا من زدمش خور، در چاه من افتاد تا خورد به من سر. چون اشک نبارم بر پیکر او دور. از داغ خون بهادر یخ شکافت و فرو شد و فروتر تا بر زمین رسید. و از آن جای خلیدن که زمینش خون مکید، درختی برآمد نامش صبح که گویی زمین گرفت. دیوان هراسیدند، یک بار خروشی درخواست از شیدان و دمان. لب خون در دیوان افتادند که این بدنامی از خود پاک کنیم. دردان خروشان به کین بر باره نشست، بدان دل شکسته دیوان را شیشه جان می شکست. سه شوریر سر در سه تکاور، سر در هوا کشیده پر، غریبان از جگر. این راست آن چپ دختر قلب، دیو در دیو ابر اژدرباب در سر افکنده هوا. تازان سه سمند سرکش دوشیزه آب بر آتش، پیچیده با ابر سیاه که گرفته روی ما. چون آه خود به هوا شد ماه روی تازنده، رخش خود بالا جهانی تشنگان فروزنده. در باد پای خود در هوا کشید در باد خیزنده. سیاه شد آسمان از پرش تیر و برق تیر. دیوان آسیم سر زهر رفته از جگر، سر در پی گریز یادشان رفته ستیر. چخ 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 و چخ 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 و چخ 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 و چخ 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 چخ. هفت خط کرده بق، نشسته برج عنق، روشنی میزند تتق. از ترسش دیوان نمیکشند نطق. خیال در دل بند که چون آردش ببند، جانش افتاده گزند. چه کنم چاره، بزنم بکشم. آره برو پتیاره، شد سواره من چون یکی باره. شدم آواره زین شکر پاره. مثل همواره کرده افسونم عشق مهپاره. دیو تنباره برو بدکاره، چه خوش گفتی بگو صد باره. آتش عشقم زده فواره. اشکنی آواخین دل خاره. نازنین غریبان به فغان، تیر بی جهانید از چله کمان. دیوان رمیده از وی به جان، کی دارد امان از آن ابروی کمان. بر نشان تیر آمدش از شست، هیچ دیوی از آن نگاه نرست. ناگهان جیغ پری دیو آمد، گوش از آن جیغ به آسیب آمد. تیر در وای گذشته ز برش، تیر شیدان زده ناف و کمرش. وان پری جیغ کشان سر به گریز، دل سراسیمه از آن جنگ و ستیز. خروشید هفت خط بر دیوان به زور یک باره، هوار کشان واگشتند با نیزه های یخ. سه تکاور سه کمان گزیده به کف، هر تیر که خورد به دیوکی افروزه زد و باران شد. در آن دشت کین سرخ آمد به زمین، یک سوم زور دیوان گریختند، با دو سوم زور سرنگون افتادند. با همه زور شکست جان دادند. جنگیدم و لنگیدم و ننگیدم و بخ. دلبند سرنهاد پی خونیان بهادر، جنگ در زمین آمد جدا افتادند. هفت خط معلق در گوشه هوا، کمین کرده پشت میغ نظر به ماه زمین کرد.
در آن دشت خون بخت دیو آمد نگون. دلبر سپر بر سر میگردانی تبر، هر دیو آید در هوای او، میزندش میافتد به پای او، کشته چون برف در تموز آب میشود، دژ یخین سراب میشود. هفت خط آمد چون دود، خبر از کف دلبند رو بود. ای دل غافل رسید آن دم که رسید، دیو آمد تیغ و شمشیری به دست، خود نگو دوشیزه را چون بت پرست. گفت منم آن دیو نمیر، از ستیغ تارا آوردمت به زیر. ای دختر که شمشیر از رو بسته ای، تا قلعه یخین چگونه از مرگ جسته ای. دلبند چشم بر وی بست که چگونه با آفتاب رویم مینگری بیان که آب شوی، چگونه در تو بنگرم که دیدنت مرگ است. گوید این نگاه هم کن که چون بنگری به خواب یک ساله می روی. چه خوش است سر به قدت، خوشا پرسه در باغ پستانهای تو، که من دل شده هوای آن دارم. باش تا جان تو در شیشه کنم و از آن پس مرا همیشه در چنگ. گفت دختر چگونه در بندم میکنی تو که در بند منی؟ قری دیو آری من به جادوی خیش زندم، تو که در سینه دو کبوتر لرزان داری، چندم به تیر طعن دل میدوزی. دیوان پشت دست به من میخندند که با تو دل نرمم. بترس از خشمم مباد که از خود 1000 دیو بسازم. گفت دختر تو از خود 1000 دیو پیدا کن تا من از خود 1000 برادر بزایم، که هر یک کشنده دیوی باشد. دیو یک باره می جوشد، دختر از ترس خود آینه ای می سازد. دیو خود را در آن می بیند و یک باره پیر می شود، در نگاه خود اسیر می شود. از ترس خود گویی دست و پایش زنجیر می شود. هیکل یخین چکه چکه آب می شود، قلعه دوزخ خراب می شود. دختر دست زد به شمشیر، 7 خط را 7 سر به یک ضربه از گردن دور افتاد. قوقا برخاست، هر که مانده از دیوان آمدند به فغان، ویله کنان دست بر سر گریختند. پریدی به جهی خونچکان افسویی، جان بر سر و لنگان گریزان تن بی سر 7 خط از دیگر سو در چشم انداز آسمان. چاق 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 چاق. بلادور بر بهادر باز آمد و گریست. آب میشد برف‌های داغدار، میشدن لبخند باغ و باغدار. جانم بیا جانم بیا، ای جان جانانم بیا، ای ماه تابانم بیا، ای بر تو نالانم بیا. دستم بگیر افتاده، جان پای جانان داده، بر اشک سوزانم بیا، ای درد و درمانم بیا. نیاید جدایی چشمی گریان نباشد. فکر حیران همه شب پرسان است، از چه هر کس ز یکی ترسان است. این همه گفته‌ام و دستان بود، سخن آری همه از دستان است. این همه غنچه معنی که شکافت، همه از باغ 1000 افسان است. ما ندانیم سر قصه کجاست، هر کسی نیز به ما همسان است. راز این پرده ندانند کسی، کس چه این رنج سر انسان است. ابرو کمان بهادر به چاه سپرد و خود با وی شبی در چاه مرد. پس به پرواز آمد تا تارک تارا، سر چشمه آب جهان ایستاد بر درخت سخنگو، تنها هم سخنش زارید با درخت. بهادرش پاسخ گفت، از اشک دختر چشمه آب جهان جوشید. سبزه از زیر برف پیدا شد، جوانه زد نارون و سرو و سپیدار.
برگشتند چکاوک و هزار دستان و شانه به سر. هیزم شکن برگشت، چوپان برگشت، باغبان برگشت، شکارچی برگشت، کشتگر برگشت. درویش راه خورشید گرفت، کولی به صحرا زد. فریاد خان، هی مهربان فریاد رس، هجران یاران را بخوان، زخم دل عشاق بس. خونین دلان ناز شما، با خون خود کردید مست. سرگشته ای تنها ولی، ناکس نمیگیرم به کس. شیرین حکایت می رود، شیرین تراید زین سپس. جانا نشسته بود، دید روشنی تابیده، باغ را دم تازه دمیده و شکوفه بردار است. سیمرغ پر کشید و درخت زندگی خندید. کولی به مژدگانی آمد، خانه تکانی کردند. خورشید را غربال آتش آویخت، سینه باد را دم زدن گرفت. پشنگان بر رخش خیش و دربای بر باره بور، در آمدند در آن خانه سور. در آمد از 6 در شادی و سرور. هر یکی بر دل برش بلنده شد، هر رونده باز هم آینده شد. کلی اندر آینه دردانه دید، خانه از آن روشنی تابنده شد. مهر وی در جان ایشان گرم بود، جان جانان بدیشان زنده شد. پیکر جان آدم آبودم گرفت، مادر گیتی چنین زاینده شد. حق مبارک گرداند این مجلس سور، مرادتان بدهد بدین سوی چراغ و پاره نور. غم نباشد به چشمی نم نباشد، نان کسی را کم نباشد، پشت شادی خم نباشد. داستان ما این بود که بهتر از آن کسی نسرود. مجلس به آخر میبرن، آخر نشد اما نفس. گفتم حکایت مختصر، کردم مقالت را هرس. پرده برانداز اوستاد از این هوا و این هوس. ختم است این صنعت به تو، بهتر نیاوردند و بس. این جمله در صندوق کن، مگشای تا رود عرس. راه دگر باید زدن از این امیران حرس. هجران صدایم می کند، می آیدش بانگ جرس. آنها که پول خردی دادند عوض بگیرند، آنها که پول کاغذی دادند عوضشان را قبلا گرفتند. جوانها تکیشان به دعای پیران، پیران تکیشان به عزت جوانان. شب باز سحر شد تا بد به جهان نور، البته نداند کور از چه شب کور. زنگی سپری شد برخاست کافور، این قصه ببندیم جانا و بلا دور. نقل مجلس سور